تصویری که شاید ساخته شده بود اصلا توی دنیا اینکه قناده آقایون بودن و اصلا اینقدر جایگاه مهم، زیبا، متفاوتی نبود. به کورنر سپیده یعقوبی خوش اومدید. سپیده از شیرینی پراگ امروز اینجا اومده تا با هم به بهانه 18 سالگی پراگ فرزند ارشد هم به سن قانونی میرسه. آره میتونه بره گواهینامه‌اش رو بگیره. یه ماجراجویی داشته باشیم ببینیم قصه شکل‌گیری پراگ چه چیزی بوده. همیشه نوآوری رو دوست داشتم، یعنی که یه چیزی که ما نداریمش بتونیم مثلا داشته باشیمش اینجا توی ایران. اینو دوست داشتم واقعا. توی صنعت شیرینی‌پزی خلاقیت کجا قرار گرفته؟ به نظرم از ابتدای کار که شروع میشه تمام این مراحلی که میره این هست. آموزش چطور؟ یه وقتی هست شما داری یه کاری رو انجام میدی، خب بر حسب تجربه یاد گرفتی، ولی همیشه یه جایی اون ته دلت فکر میکنی که حالا این چقدر به اون چیزی که درسته نزدیکه. ولی یه وقتی هستش که یه چیزی رو شما یاد میگیری از یه مسیر اصولی و درستی که میدونی که الان این درست است، دیگه محکم روش وای میستی، میگی این درست و خودت هم باورش داری و همون اعتماد به نفس اونجا شکل میگیره. چطوری داره میاد تجربه جدیدی رو برای ما مصرف کننده های شیرینی ایجاد میکنه؟ دائم آموزش، یادگیری و تمرین. بیشتر از این که فکر کنم که امروز من یک چیزی رو خلق میکنم که این خیلی خاصه تا حالا هم نبوده، مثلا ترکیب عجیبی داره ولی خیلی شاید برای آدم ها جذاب نیست. من حس و حال آدم ها برام اولویت داشت به این که بگم من خالق اینم. چه پارامترها و المانهایی ابزار خلاقش میشن برای خلق اون تجربه؟ چون خیلی سفر میکردم خیلی باعث شدش که یعنی دوست داشته باشم که یه سری چیزای جدید بیارم، از این تکراره بیایم بیرون. در مورد تأثیر آموزش روی کارش گپ زدید. از بعد از کوردون بلو اینکه امروز انقدر مشتاقم که هر جایی هر امکانی وجود داره لحاظ علمی بیشتر بیاموزم. در مورد فراینده شخصی خودش صحبت کردیم، در مورد کوزی کورنرش. خب کار ما یه کار تیمیه، با هم مشورت میکنیم، با هم تصمیم گیری میکنیم. اینجور نیست که من میام فردا صبح بگم که من میخوام الان این کارو بکنم این محصولات، نه، یه کلیتی رو در نظر میگیریم دیگه، همه با هم اومدیم راه تا اینجا و با هم تصمیم میگیریم، یه مشورتی انجام میشه. اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب باشه با من و سپیده همراه باشید. قبل اینکه بریم ببینیم من و سپیده در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم، میخوام یه نکته جالبی رو بهت بگم. یکی از کسایی که من واقعا دوست دارم ببینم پشت تفکراتش چیه، یک خانوم امریکاییه که برند میلک رو توی نیویورک راه اندازی کرده. برند میلک داره میاد شیرهایی با طعم پاستیل تولید میکنه. کیکایی رو میده که خیلی عجیب غریبه. من واقعا دوست دارم ببینم پشت این محصول چه تفکری وجود داره. به ما کمک کنید با بزرگتر کردن کامیونیتیمون، با اضافه شدن به درگاه‌های مختلف ارتباطیمون، یک کامیونیتی بزرگی بسازیم که یک قدرت رسانه‌ای بیشتری رو به دست بیاریم تا وقتی از مهمون‌های این شکلی از این دست دعوت میکنیم دعوتمون رو رد نکنن، به کوزی کورنر بیان. بریم ببینیم با سپیده در مورد چه چیزایی صحبت کردی. تولد 18 سالگی پراگه. بله. فرزند ارشد هم به سن قانونی میرسه. آره میتونه بره گواهینامه‌اش رو بگیره. اول از همه که واقعا دم خودت، باقی تیم، امیر، بچه‌ها گرم. من که تمام این سالا دارم کیف میکنم و لذت میبرم. لطف داری. گفتم بیای بشینیم با هم یه ذره گپ بزنیم. اول از همه من ببینم توی صنعت قنادی فکر کنم غلطه، باید چی بگیم؟ غذایی دیگه. شیرینی پزی. آره. چون یه چیز بزرگتره دیگه. الان شما هم بیکری هستید، هم قنادی هستید،
هم به هر حال یه سری آیتم غذایی هست دیگه. آره. توی همچین صنعتی ببینم رد پای خلاقیت چیه؟ مخصوصا وقتی داریم در مورد بوتیکایی که شیرینی دارن میدن، یعنی اون استایل قدیم دیگه نیست که یک سری مدل‌های تکراری که هر جای ایران از یه قنادی چه می‌دونم یه روزه بری تا یه قنادی 100 ساله مثلا نونخامه‌ای و کیک‌های مختلف از اون جنس نیست و کاملا داری میبینی که انگار محصولایی که طراحی شده، حالا بر اساس فصل، بر اساس میوه است، بر اساس طعم‌های مختلفه. دوستم ببینم رد پای خلاقیت اول از همه کجای این داستانه، بعد یه ذره بریم سمت این که در مورد پراگ با هم دیگه گپ بزنیم و بعد اینکه یه مقدار فضولی و کنجکاوی کنم ببینم فرآیند خودت چه مدلی و چی کار داری انجام میدی. برای شروع به ما توضیح بده که الان تو بخوای یه شیرینی طراحی کنی به چی باید فکر کنی، نگاه کنی؟ اول از همه فکر میکنم که برای طراحی یا اون بحث خلاقیت توی حرفه ما این هستش که اول باید اون اصول رو بدونی، تکنیک‌ها رو بدونی، یاد بگیری. به نظر من باید این راهو بری. یعنی نمیتونی یهو میون برو اینا نداره. یعنی واقعا باید بری و یاد بگیری. و شاید ابتدا اصلا با خلاقیت شروع نمیشه. یعنی اون کپی کردن است که داره بهت یاد میده که قدم به قدم بری جلو. و مرحله بعدی و در واقع شاید استیج دومه که خلاقیت وارد بازی میشه. چون شما یاد گرفتی، تمرین کردی، بعد مخاطب خودت رو درک کردی، میدونی که قراره چی کار کنی، بر اساس جایی که هستی خودت فکر میکنی که چقدر میتونی به ایده هایی که داره هی میاد نزدیک بشی. ولی به نظر من خلاقیت توی استیج دوم میاد. یعنی تا اون مرحله رد نشه. شما مثلا من فکر میکنم که شاید تو خیلی چیزای دیگه مثلا نقاشی شما در ابتدا کپی میکنین دیگه. یعنی کپی کردن منظورت اینه که عیناً یک چیزی رو که یاد گرفتی دستورالعملایی که وجود داره، مثلا رسپیایی که آره. اصلا مرزا رو رد نمی کنی. اونجاییه که داری یاد میگیری واقعا خیلی عمیق که حالا من اصلا کجام چجوریه. وقتی که توی اون خوب به نظرم حل میشی تازه میتونی بری مرحله بعدی که حالا فکر کنی که یعنی اون ایده ها بیاد، خلاقیت بیاد. چون خودم به شخص معتقدم که حتی خلاقیت هم یه مرزهایی داره و اینجوری نیستش که بگی که من حالا من در مورد حرفه خودمون میگم. یعنی این باور منه در واقع. شاید از نظر خیلی غلط باشه ولی فکر میکنم که یه جاهایی واقعا نمیشه ردش کرد. یعنی اون نهایت موضوع اینه که شما داری یه چیزی تولید میکنی و باید خوشایند آدم‌ها باشه و دوستش داشته باشن. یعنی هدف اینه به نظر من. نه این که بگم کلن خلاقیت رو ما میبندیم و اصلا به هیچی فکر نمی کنیم و نگاه میکنیم که مخاطبمون چی میخواد عیناً همونا. بازی میکنیم باهاش، فکر میکنیم یه جاهایی. ولی باز مثلا این که حالا اسم ببرم پیتزای قرمه سبزی مثلا به نظرم نه توی فضای غذای ایتالیایی جایی داره، نه برای ایرانی‌ها شاید خیلی. و همونطوری که میبینیم که اصلا هیچ وقتم به وجود اومده، یه خلاقیتی داشته حالا اون طرف توده، ولی هیچ وقت اونقدر ارزش میدونین نداشته، اونطور که باید خوشایند آدم‌ها نبوده. و من فکر میکنم اونجاییه که یه مرزیه که رد شده. شما یعنی از اون کانسپته اصلا کلاً اومدی انگار بیرون، چون اصلا نه جایگاه غذای ایرانی اون داستان رو داشته نه ایتالیایی. این حالا مثاله. در مورد شیرینی پزی هم همینه، چون گاهی اوقات خصوصا این روزا خیلی میبینیم که توی همین با عنوان خلاقیت حالا ما یه سری ترکیباتی رو داریم
ولی واقعا به نظرم خیلی فاصله میگیره با آنچه که ماهیت شیرینی هست که قراره لحظه های خوبی بهت بده، جذاب باشه، ازش لذت ببری. آره یه وقتایی هم یه چیزایی تجربه کنی. یعنی داری میگی که ما اگه بخوایم بریم سمت این که توی حالا صنعت شیرینی پزی خلاقیت رو وارد کنیم، اول از همه باید بیایم خود زمین بازی رو کامل بشناسیم. بعد که تمرین عملی حسابی هم توش انجام دادیم، به یه مهارتی رسیدیم، بیایم نگاه کنیم ببینیم کجا و برای کی داریم اون شیرینی رو تولید میکنیم و بر اساس ذائقه و نیاز و فرهنگ و داستانهای پشت اون شروع کنیم خلاقیت رو به خرج دادن. درست متوجه شدن؟ بله. خب این تغییر روندی که من تو ذهنم هست از پراگ زمانی اتفاق افتاد که فکر کنم 90 یا 91 بود. کافه رو جمع کرده بودید، 1-2 سال بود کافه تعطیل بود، فروشگاه اولو راه اندازی کردید. و اون زمان من تو ذهنم نیست که کس دیگه‌ای شیرینی این شکلی که هر کدوم هویت خودش رو داشته باشه و تک سرو بشه رو داشت ارائه میداد. خب اون اول ماجرا تمام چیزایی که داشتید تولید میکردید رسپیای آماده بود. پس رسپیای آماده و شناخته شده ای توی دنیا که حالا یه کوچولو هم شاید نزدیک شده به ذائقه ایرانی. مثلا وقتی که ما شروع کردیم چیزکیک خیلی چیز نوعی بود و اصلا یه گارد عجیبی داشتن آدم ایرانی ها نسبت بهش. دهه 80 رو داری میگی دیگه، یعنی اون شروع. آها. اصلا به نظرم درکی از این که یه چیزی میتونه به عنوان شیرینی ولی نمکی باشه اصلا وجود نداشت. و اینکه خب این شناسوندنش به آدم‌ها و اینکه دعوتشون کنیم به اینکه بابا اونقدرم که فکر میکنین عجیب و بد نیست، میتونین امتحان کنین، تازه یه وقتایی شاید بیشتر دوستش داشته باشین. مثلا ما وقتی که چیزی که مارس آوردیم، خب این چیزی نبودش که بخواد من به وجودش آورده باشم، ولی یه ذره انگار به ذائقه ایرانی نزدیکش کردیم ما و شد پایه ثابت از روزی که بعدها هر وقت ما خواستیم که مثلا حذفش کنیم، مثل خیلی از آیتم‌های دیگه که داریم که من میگم بابا این دیگه به تاریخ داره میپیونده، باید اینا رو حذف کنیم جایگزین بشن و آدم‌ها نمیذارن، یعنی کسایی که دوستش دارن نمیذارن. واقعا موضوع اینه، من میگم یه بخشی میاد و یه ذره به ذائقه ما نزدیک شده، اون در ابتدای امر. الان خیلی ریسکی تر شاید عمل میکنیم ما، ولی و دورتره و تلاش میکنیم که طعمای جدیدی ارائه بدیم، ولی در شروع نه واقعا، چون خیلی سخت بوده. البته این که گفتین اون موقعی که شما بودین یادم نمیاد که کس دیگری، فکر میکنم که کوکی باکس با فاصله 1 سال بله خیلی همزمان بود. بله. آره خب ما یه فاصله هم بین پراگ بولوار و حالا مغازمون داشتیم که کارگاه همچنان پابرجا بود و ما کیک به کافه ها برای حالا یه سری ایونت ها اینها در حالت در واقع پخش داستان رو داشتیم، ویترینی وجود نداشت به عنوان این مغازه. 18 سال پیش وقتی کار رو استارت زدید بر چه اساسی شروع کردی؟ چون هنوز که نیومده بودی آزمون خطا پس بدی ببینی ذائقه آدم ها چیه که مثلا تمرکزت رو روی چیزکیک بذاری یا چیزکیک مارس رو برداری بیاری. بعد از اون ور فکر کنم کافه هم نداشتید 2-3 سال اول فعالیتتون، حتی خودتونم مستقیم با مخاطب در تماس نبودید متوجه بشید. چجوری به این رسیدی که بری سمت تولید اون آیتم ها، اون محصولات؟ من خودم مثلا تو ذهنم هست اوایل دهه 80، میانه دهه 80 ما که کافه ها می رفتیم
یه کیک هویج بود، یه براونی بود و بقیه چیزها میرفت سمت چیپس و پنیر و نمیدونم چیپس و پنیر با سوسیس با ژامبون. کیک چیزی نبود که آدم ها حتی جدیش بگیرن. بله. از کجا قصه شروع شد؟ هم سفر، چون خیلی سفر میکردم خیلی باعث شدش که یعنی دوست داشته باشم که یه سری چیزای جدید بیارم، از این تکراره بیایم بیرون. اول از همه بگم که من اصلا خودم رو هیچ وقت توی این پوزیشن و جایگاه نمیدیدم اون موقع ها. یعنی شاید اولی که این کار رو شروع کردم یه چیزی کنار بقیه یه رویاها و آرزوهام بود، میدونی؟ یه سرگرمی، یه هابی. آره، چون هنره در واقع اون عشق به هنره در ما وجود داشت خانوادگی. خب مامانم نقاشی میکنه، مجسمه سازی بلده که حالا یه تایمی هم کمک ما میکرد در این زمینه و واقعا از بچگی خب اینو داشتم. یعنی ما همیشه این شیرینی خونگی و نمیدونم عید بعد برامون با بوی شیرینی بیاد، همیشه اینو داشتیم توی خونه تو هر شرایطی. یادم که حالا خب خیلی کوچولو بودم، زمان جنگ بود و حالا فکر کنیم مواد اولیه و اینا نبود. قشنگ تصویره از کودکی مونده. متولد چند سپه؟ 60. و انقدر که میگم این یعنی این حال و هوا توی من، یه مامان و خاله دو قلو دارم که جالب، خیلی مامزه و واقعا هر دو خیلی روحیه هنری دارن، یعنی علاقه‌مندن. حالا شاید میشه گفت مامانم بیشتر. حتی خالم یه زمانی توی ایران توی خونه کلاس برگزار میکرد در زمینه شیرینی اینها، ولی خب برای خانواده با هم دیگه مشغول بودن. یعنی این تصویری که میگم اینه که مثلا نزدیک عید بود، بعد یکی از داییام سرباز بود، اومده اون مرخصی و خیلی برام جالب بود. یعنی داشتن توشه راه سوهن عسلی و سنگ تموم بزنه. یعنی این واقعا تو ذهنم هست. یعنی میخوام بگم که من با این حالا هوای پخت شیرینی بزرگ شدم. خودم هم اینطوری بودم که یه تایمی یه کیک گردویی معروف داشتم که آره هر وقت که حالا مهمون خاصی و اینا داشتیم سریع من اینکه کم سن سال بودی ولی گفتم برو دست به کار شد و اینو داشتم. ولی اینکه بخوام به عنوان یه شغل یا یه پوزیشن اجتماعی بهش نگاه کنم، خب اصلا خیلی موقع میدونی تصویری که شاید ساخته شده بود اصلا توی دنیا اینکه قناده آقایون بوده و اصلا انقدر نمیدونم چجوری بگم، انقدر جایگاه مهم، زیبا، متفاوتی نبود و اصلا متاسفانه باید بگم شاید نگاه میکردیم این روال این بود دیگه، سن کم وارد قنادی میشدن، بعد همونجا یه سری کارا رو میکردن، یه سری چیزایی یاد میگرفتن. یعنی نه علمی پشتش بود نه خیلی آموزش و تکنیک خاصی، یه جور تجربی و یه سری چیزای محدود مثل همینایی که خودم میدونین دیگه و همچنان هم در قنادی‌های سنتی رایجه. کلا من خب نمیدیدم اینو، نه خودم نه خانواده اصلا همچی چیز داشت که من حالا باید برم مثلا دنبال همچین داستانی. من خودم عاشق رشته حقوق بودم. یعنی اصلا خودم توی وکالت میدیدم خیلی و تلاشم روی اون بود. ولی از اونجایی که خیلی علاقه داشتم اون موقع گشتم مثلا یه خانم رو پیدا کردم و دوره هاشو رفتم، اولی دومی. خب خیلی خوب بودم توی اون تایم، خیلی فیدبک های مثبت گرفتم. بعد دیدم مثلا حال و هوام اون موقع که مشغوله به این کار هستم فرق میکنه، حسم فرق میکنه، اصلا همه چی برام متفاوته، خیلی حالم. ولی با این حال این ساید بود، یعنی کنار بود، هیچ وقت برام اونقدر قوت نداشت که بخواد اولی باشه که من خب خودم رو توش ببینم. یا دوست داشتم، همون موقع هم دوست داشتم که برم مدرسه کردوملو واقعا، ولی خب میدونین دیگه قیمت ها که فضایی بود اصلا امکانش برام وجود نداشت. ولی باز هنوز برام اولویت اول نبود هیچ وقت. اصلا فکر میکنم الان که بهش فکر میکنم میگم چرا واقعا هیچ وقت ما اینو نمیدیدیم، چون نبوده اصلا
تو دنیا نمیتونستیم بگیم، خیلی کم بودن، انگشت شمار شاید. تو صحبتت اشاره کردی که من یک کلاسی رو رفتم. اون کلاسه تو رو با کلاس خیلی چیزکیک ها آشنا کردش که بیای؟ نه، قبل سفرها خب چندین سفر رفتم جاهای مختلف و خب دوست داشتم، همیشه نوآوری رو دوست داشتم، یعنی که یه چیزی که ما نداریمش بتونیم مثلا داشته باشیمش اینجا توی ایران. اینو دوست داشتم واقعا. مدلم هم حالا اینطوری بودش که همیشه یه سری چیز آیتم‌های خاص رو حالا تو هیت‌های مختلف میپسندیدم، میدونی؟ و این حسم بود که همیشه دوست داشتم مثلا چیز جدید رو امتحان کنم، ببینم چی، و انگار که میبرده وارد یه دنیای جدیدی میکرد. و خب دوست داشتم که منم جزو اولین هایی باشم که شاید یه چیزی رو داره میاره و جدیده و آدم ها میتونن یه تجربه جدیدی داشته باشن که بهش دسترسی ندارن. شاید همه اصلا اون سفره رو تجربه نمیکنن یا خیلی چیزای دیگه. و چقدر خوب که حالا بتونیم خودمون اینجا. این یه بخشی بود. یه بخشی هم خب من به یه سنی رسیده بودم که دوست داشتم درآمد مالی هم داشته باشم همزمان کنار. چون وقتی که من اینو شروع کردم دیگه کم کم از یه مرحله که یه سری دوره ها رو گذروندم داخل ایران، دیگه رسیدم به زمان دانشگاه. یعنی قبل اینکه دانشجو بشی آره از اون موقع کلاس‌ها رو شروع کرده بودی؟ بله. یکی 2 سال. یعنی به عنوان یه دختر نوجوان؟ بله. و خیلی علاقه جدی تر از این حرفا بوده. یا اگه کتابی چیزی به دستم میرسید حتما، یا برنامه حالا مثلا تلویزیونی چیزی. یادمه که دفتر داشتم و جوش خطای کوچولو نوت برمی داشتم که مثلا یادم بمونه چیزی که به نظرم جالب می اومد، نه که بشینم کلیت رو بنویسم این کارو کرد این شکلی رسید به این. مثلا یه موضوع جالبی رو میدیدم که مثلا با یه موادی یه کاری انجام شده و اون خیلی برام جذاب بود. اون سری یه نوت برمی داشتم که جالبه برام. مثلا الان یه وقتایی میرم سراغ اون آره دارم، مثلا خیلی برام جذابه. بعد میخندم تو یه بخشش اون موقع برام نو بوده، خب الان چیز شاید خیلی پیش پا افتاده است، ولی خب دوست دارم، لذت میبرم. مثلا سررسیده مال اون موقع مثلا همجوری نوشتم بی ربط، اصلا هیچ کدوم به هم دیگه ربطی نداره. چون حالا هر از گاهی میرفتم سراغ آشپزی، دوباره شیرینی‌پزی، آشپزی شیرینی‌پزی، میدونی جفتشم با هم میبردی؟ این وسطا بودم. آره دوست داشتم خیلی. در واقع اون دوره‌ای رو که گذروندم من پیش خانم گلریز کاوه یه سری دوره گذروندم. خب ایشون آدم شناخته شده هم هست و یادمه که اون موقع که از اونجایی هم که میگم هی خیلی تو هر چیزی سخت پسندم، خیلی بالا پایین کردم. نگاه کردم کارا رو، مثلا چون به هر حال یه چند نفر دیگه‌ای بودن که حالا اسم نمیبرم ولی بودن، ولی هم دوره‌ایت رو داری میگی؟ نه کسایی که اون موقع تدریس می‌کردن، مثلا در آموزشگاه شیرینی‌پزی داشتن، ولی خب خروجیاشون خیلی دوست نداشتن. بعد ایشون دیدم چقدر بروزن و متفاوتن. یه دوره بیسیک رو در واقع پیششون ثبت نام کردم و دوره‌اشون شد خیلی دوست داشتم. هم خودش رو دوست داشتم، یعنی حالا طوری که کلاس رو مدیریت می‌کردم بود جلو، هم خیلی حالم اونجا خوب بود، خیلی. و فیدبکی که خب مشغول کار بودیم که ما رفتیم سر کلاس میومدیم، بعد بر خودمون حالا جستجو می‌کردیم، سعی می‌کردیم حالا یه خلاقیتی هم حالا توی در واقع اون قسمت نهایی، حالا مثلا بگیم کیک توی دکورش یا یه چیزی که انگار امضای خودمونه روش داشته باشیم. حالا ولی مثلا مسئله بود همچین چیزی، مثلا یه چیزای کوچولویی می اومد چون هیچ کس براش مهم نبود. یعنی من مصرف کنندم برام مهم نبود، تولید کنندم براش مهم نبود. نه نبود واقعا. من یادمه اولین بار که کیک فوندانت درست کردم و با خودم بردم مهمونی، خب یه چیزی بودش که خب یه خمیر خیلی شیرین و اینا اصلا به ذائقه ما اصلا جور در نمیومد. فوق‌العاده زیبا، همه هیجان زده می‌شدن که بیان امتحان کنم. خب داخل کیک خیلی ذائقه ما بود ولی روکش رو نبود.
یعنی از طرف بعضی یا توی اون مهمونی واقعا سورپرایز شدم از عکس العملش که مثلا این چیه مثلا، یعنی توقعشون از اون همه زیبایی و اینها این بودش که وای الان مثلا چه چیزی رو دارن تجربه میکنن، ولی خب اون روکشه خیلی تو ذوقشون. میخوام بگم بود واقعا. یا مثلا یه چیزایی استفاده میشد، زرورقای شکلاتی که طرح داشت، شما شکلات رو روش میریختی و مثلا این طرحه میافتاد روی شکلات، حالا شما به فرمای مختلف میتونید اینو برای دیزاین یا دکور کیکت استفاده کنید. دیگه چیز در همین حد بود اون موقع. و خب اونجا بالاخره یه چیزی بود که اگر مثلا ما 15-16 نفر توی کلاس بودیم، خب هر کسی یه ماجراجویی شخصی رو می‌خواست دنبال کنه. و بعد ذوق داشتم تا یه چیزی، بعد مسافری می اومد اینا دیگه، خیلی ما دسترسی به ابزار و چیزهای جدید که نداشتیم توی ایران. همچنان هم موضوع هست، میدونین الان خیلی به نسبت قبل فرق کرده، لوازم قنادی‌های بزرگ و فلان و اینا. یه راسته تو بازار من دیدم همشون دارن خودشون میارن، ولی با همچنان هم با اون سرعتی که جاهای دیگه دنیا میبینی یه ذره طول میکشه تا به دست ماها بخواد برسه دیگه و سخت. و اینکه فکر کنیم که همیشه این دسترسی وجود داره که خب اگر مثلا قالبه یا هر چیزی که هست خراب میشه، استهلاک داره، اونجوری دسترسی ما راحت نیست توی ایران. میدونین دیگه یه تعداد محدود میاد. حتی مواد اولیه مثلا ما شکلات میخوایم که فلان برند باشه ولی نداریم واقعا، یعنی میان میگیریم اینو استفاده میکنیم، میخوایم سفارش بدیم نیست که تا کی معلوم نیست. یعنی خیلی این سختیاییه که داریم. در واقع اون ارتباطه نیست دیگه با دنیای خارجمون اونطور که باید نیست تو خیلی چیزا. و به این شکل بودش که اونجا خب مسافری یه سری چیزا میومد و خب همه ذوق داشتیم دیگه. حالا سختم بود، همه گرون و قیمتای بالا و اینا، ما اینا رو تهیه کنیم مثلا بخریم، بعد با ذوق قشنگ یادم بیای خونه شروع کنیم بگی حالا بعد با اینا مثلا چیکار کنم که خیلی مثلا متفاوت باشه و اینها. من توی اون تایم خیلی فیدبکای خوبی گرفتم، یعنی میتونم بگم هم دوره‌ایام خیلی من هول دادن به این سمت. پیشنهاد کار توی تلویزیون رو داشتم که یه برنامه بود یادم نیست، خانه مهر یا همچی چیزی که مال شبکه 5 هم اون میرفت، هم یه برنامه بود دقیقا اسمش یادم نیست که توی ماهواره هم پخش میشه. یعنی این کانال ماهواره‌ای هم بود، ولی خب خیلی اصلا دوست نداشتم اون موقع، اصلا اون بخش خیلی برام جذاب نبود، یعنی واقعا دوست نداشتم. خیلی هم همه بهم گفتن چرا این کار نمی‌کنی، چرا نمیری، گفتم واقعا نیست. الان اصلا نه آموزش خیلی برام جذابه، نه فضای خیلی برام دلچسبه. این خیلی به من کمک کرد، منو هول داد به این سمت که بابا اینو جدی‌تر بگیر. از اون وقت اون فیدبک ها هم از آدم‌ها گرفته بودی، فهمیده بودی چه چیزایی و حالا بخوای بری سمتش. مثلا حالا از مهمونی‌های خونگی گرفته که داشتیم که همه میمونن مثلا خیلی خوب خاص و چیزهایی که میدیدن برشون جالب بود و جویا میشدن که اینا از کجا میاد، مثلا جای سفارش دادین کس خاصیه، نه خودمون. و بعد یه بخشم مالی شروع شد، چون دیگه توی سنی بودم که این مال دوران دانشجوییه، باید که برای خودم کسب درآمدی هم میکردم. بعد اونجا جالب بود که دیدم که یکی از همکلاسی هم یه خانومی بود با مزه بود، با پارتنرش شروع کرده بودن مثلا یه کیک و چیز کیک و اینا، یا حالا آیتما دقیق یادم نیست، ولی یه سری چیزا رو درست کنم مثلا برم ببینن کافه ها ازشون میگیرن یا نه. خیلی کوچولو تو خونه، تعداد خیلی محدودی، مثلا چه میدونم 5 تا 10 تا شاید. و بعد خب اونم یه داستانی بودش که برام جالب شد که ای خب میشه، چون دوست داشتم. مثلا اون اوایل یادمه که خیلی پیش می اومد که میرفتم جاهایی وقتی که شروع به کار کردیم و کیکی که خودم درست کرده بودم و چون حالا پشت صحنه بودم دیگه، اصلا نه اسمی بود نه چیزی از من و من رو نمیشناختن جاهایی که حالا داشتن کیک های من رو خریداری میکردن، اسمی از من نبود.
و میرفتم میخریدم. کافه فلان رفتی مثلا گرفتی. خیلی برام جالب بود. نمیدونستم کافه فلان کیکاشو داره از خودت میگیره. تو کاخ نیاوران نشسته بودم، بعد کیک خودم خریدم و اون کافه که وسط درخت یادش خیلی. و کیک خودم رو فکر کنین خیلی برام جالب بود. هیچ وقت یادم نمیاد. اون جزئی که تجربه خیلی دلچسبی بود دارم. همیشه دوست داشتم که اون فیدبک واقعی آدم‌ها، نظر واقعی آدم‌ها رو بگیرم. نه اینکه حالا طرف نمیدونم حالا داره ملاحظه میکنه یا حالا دوست داره یه تشویقی توش باشه یا اصلا رو درواسی کن دوستش ند. دوست داشتم خیلی حقیقی بشنوم آدما رو. یعنی خب خیلی برام دیگه جذاب شده بود دیگه. و بعد فکر کن که خودمو خریده بودم و اصلا هیچ وقت یادم نمیره. حتی مثلا میز صندلیه چی تنم بود، آدمایی که تو میزای اطراف، یعنی تصویره یه چیزی که انگار حک شده برام شده. و قشنگ یادم من خودم یه برش پای سیب سفارش داده بودم، ولی خب ما موقع کیکی داشتیم که با باتر کریم بود و خب اون خوش خیلی جدید بود توی ایران که همه عادت به خامه داشتن، چیزی که حالا یه کرمی که توش درصد بالایی از کره وجود داره و سنگینه، خب خیلی چیز جا افتاده‌ای نبود. خیلی برام جالب بودش که میز بغل یه میز بلندی هم بود، تعداد آدم ها زیاد بود و اکثرا مصطفی شدن و داشتن کیف میکردن و وای نمیدونین یعنی چی. من فقط خیلی گوش میکردم که ببینم اونا چی دارم میگن، تجربهشون چیه، تجربه واقعی و خیلی برام لذت، هی برام جدی تر شد و اینکه احساس کردم که نه این شاید اون چیزی که تو باید بری توش قرار بگیری، شاید جایی تو اصلا نیست، اون دادگاه ها نیست، شاید اون فضای خیلی جدیه نیست و شاید اینجا جای توه. و یه سری میگم عوامل دیگه هم بود، حالا تشویقه، موضوع مالیه و اینکه احساس کردم که خب اینجا الان خیلی شاید حرف برای گفتن یا اثری داشته باشم به مراتب بیشتره و خودم هم خیلی بیشتر ازش لذت میبرم. همه اینا جمع شد که من انگار بیاره قرار بده دیگه. از اونجا به بعد واقعا شد همه زندگیم هم مغمم، یعنی به عشق این بیدار می شدم، به عشق این می خوابیدم واقعا. یعنی تو ذهنم بوده، یعنی این دیدن تجربه لذت بخش آدم ها انقدر برای تو هیجان انگیز بود جوری واقعا که هی دوست داشتم توش بهتر اینجا باشم. رو میتونیم بگی مثلا نقطه چه میدونم شکل گرفتن و شروع پراگ یاد داریم، مثلا از 1-2 سال بعد از اینکه داشتی کار میکردی ولی به عنوان کسب و کار بهش نگاه نمی‌کردیم؟ اون موقع اصلا ما به دید کسب و کار جدی بهش نگاه نمی‌کردیم. کی جدی من شد؟ که خودم این مال قبل از کافه بلواره. از کافه جدی شد براتون؟ این مال قبله. اون موقع ما هنوز اول ما یه دوره پخش کیک داشتیم. بله خیلی محدود و کم و خونگی و در حد اینکه نوروز مثلا یه سری شیرینی و اینا همین ایونت های خونگی و این داستان ها مثلا اوردر میگرفتیم و تحویل میدادیم و خودم بودم اون موقع و امیرم که اصلا دنیاش متفاوت بود، اصلا نزدیک داستان اول نمیشد. یعنی میگم من حمایت میکنم ولی میدونی که من دنیا یه چیز دیگه اصلا خیلی فاصله بود. آره. ولی هنوز دیگه مونده و کنار منه واقعا. و خیلی جاها حالا میگم عشق اومد میریم جلو، حالا بهش میپردازیم که خب به هر حال زندگی هم هی مسئولیت‌های منو بیشتر کرد. بوده جاهایی که خیلی خسته شدم و گفتم دیگه بسته، لذت تو بردی، دلت می‌خواستی یه اثری داشته باشی تو دنیای اطرافت، تو زندگی آدم‌ها، تو لحظه هاشون، همه اینا رو کیف کردی. واقعا کیف کردم و بسته دیگه، حالا برو یه کارهای دیگه انجام یا اصلا خلاص کن خودتو. خیلی وقتا شرایط خیلی سخت میشه ولی واقعا اینا بودن که من هول دادن و فقط هوله نبوده، حمایت کردن همه جوره. یعنی حتی میخوام بگم
آرزوهاش خودش خیلی چیزا رو گذاشته زیر پا، ولی منو حمایت کرد و این خیلی برام، یعنی هنوزم که فکر میکنم به همیشه هم خوشحال میشم هم ناراحت که چرا من باعث شدم که این اتفاق بیفته. شاید اگه من انتخابم این نبود شرایط یه جور دیگه میرفت جلو، ولی اونم الان انتخابش همینه که این همه سال کنارت مونده بود داره باهات همراهی میکنه دیگه. ولی الان که دیگه عملا واقعا مسئولیت اصلی رو دوش بقیه است، چون من خودم واقعا مسئولیتم تو زندگی شخصیم بالاست، مادر 2 بچه‌م و هرچند که اینا دارن بزرگتر میشن مسئولیت من انگار سنگین‌تر میشه، شرایط سخت‌تر میشه. واقعا الان میتونم بگم من شاید 10% 20% داستان رو دارم، خیلی هم تازه بخوام خوب بگم میبرم جلو، بقیهش واقعا تیم بقیه است، امیر خانواده است، یه بخشم حالا همسرم. کلا میگم که وقتی که نگاه میکنم برمیگردم به عقب میبینم که از یه جایی انگار شاید انتخابش نمیدونم، انگار رسالتم این بوده بیام برم. خوبه. حالا خیلی خوب جایی وایسادی، جای درستی هستی، نگران نباشی. من شکمو دارم خیالت آسوده بکنم که جای درست هستی. خب الان 88 و تو میخوای بیای یک سری کیک ها رو مخصوص خودتون فقط تو اون کافه جای دیگه هم پخش نمی‌کردی. یعنی نکته کلیدی ماجرا اینه. بیاری داشتی به چی فکر میکردی؟ میخوام رد پای خلاقیت رو ببینم. حالا بازی رو شناختی، مواد و متریال رو کامل باش کار کردی، با مخاطبم یه ارتباط نسبی با واسطه داشتی، حالا الان میخوای بیای مستقیمش کنی، به صورت یک کسب و کارم راه اندازیش کنی جدی تر از قبل. ایده ها از کجا می اومد؟ از کجا میدونستی باید چی رو انتخاب کنی؟ اون موقع که داشتیم اون کار پخش رو انجام میدادیم و حالا اون اتفاق همین مرحله که شما میگین رسیدیم، همه آنچه که دلمون میخواست داشته باشیم واقعا یادم میگفتیم یه دونه مغازه‌ای که یک نفر ایستاده توش باشه، یعنی اینقدر حتی کوچیک، خب شرایطش نبود برامون اون موقع از نظر مالی، یعنی آرزو واقعا برای اون موقع این بودش که من یه دونه مغازه کوچیک داشته باشم ولی بتونم به حالا مردم کشورم، حالا شهرم، اینو نشون بدم که بابا میتونید یه چیزی رو با کیفیت خیلی بالاتر ولی تو حجم کوچیکتر، یعنی بهشون نشون بدم که همیشه نباید شما برین کیک‌های بزرگ بگیرین، میتونید این رو برشی بخرید ولی خیلی بهتر و فوق‌العاده تر. و همه آنچه که اون موقع می‌خواستیم بودش که مثلا یه دونه مغازه کوچیک داشته باشیم که فقط بتونیم اینو استارت بزنیم اینجا. و حالا جور شد دیگه، رفتیم به سمت این که به سختی و یه دونه مغازه که خودتون میدونین، قشنگ یادم اون موقع که ما داشتیم اونجا رو بازسازی می‌کردیم که اونم باز شرایط ویژه خودشو داشت، این بودش که میمدن گفتن شکست می‌خواد. قشنگ یادم نگهبان اونجا میمد فکر کنم ما مشغول کار ته شما چی میشه خودتون فکر کردین اومدین یه جایی که همه صندلی و چوب و اینا میفروشن اینجا؟ بعد ولی ما امید داشتیم واقعا، یعنی من میگفتم ما اینجا رو زنده میکنیم که در همین اتفاق هم افتاد واقعا. بله. خودشون تعجب میکردن از اینکه چطور آدما ما رو پیدا میکنن و ته این پازاژ کور میان و وای میسن منتظر میمونن که صندلی خالی شد. اونجا دیگه متراژ خوبی بود به نظرم، حدود 117 متر بود دیگه با آشپزخونه. اونجا ما فکر کردیم که خب اوکی یه کافه را بندازیم، یعنی و بعد تونستیم بگردیم. خب باز شرایط مالی جوری نبود که ما خیلی انتخابای عالی داشته باشیم مثلا بریم جاهایی که خیلی دیده میشه، ولی گفتیم خب تماممون رو میذاریم دیگه، یعنی همه آنچه که در توانمون هست و میسازیمش، تلاش میکنیم. ما واقعا کار کردیم و واقعا جواب داد. مگه همه به ما گفتن نه نمیشه، موفق نمیشی، کی میاد اصلا انقدر پول میده کیک. و اینکه فضا هم یعنی دست به دست هم داد، هم فضای اونجا یه فضایی بودش که برای آدما جذاب شد
همین که خب اون موقع ما غذا هم داشتیم دیگه، بله. آیتمای غذای خونگی هم داشتیم، غذای روز داشتیم و یه فکر کنم یه سری چیزای جدیدی شکل گرفت اونجا. بیشترین چیزی که من از اون دوران تو ذهنم مونده کافه پراگ برژ سامان جز اولین جاهایی بود که سرمایه گذاری روی کامیونیتی داشت میکرد. انگار یه سری مشتری وفادار داشت پرورش میداد با ایونتایی که برگزار میکرد، با فضای گفتمانی که ایجاد کرده بود، با همون آزاد بودن سیگار تو کل محیطش، دخمه تور بودن، تاریکتر بودن. خب همه اینا داشتش کمک میکرد تا آدم ها برن سمت این که با یه جای جدید، تفکر جدید، یک سبک کافه رفتن جدید آشنا بشن. و دقیقا درست داری میگی. خب برای خود ما هم عجیب بود دیگه، یه سری کیک ها و غذاهایی که جاهای دیگه مثلا نبود الان داریم مثلا توی پراگ میایم میشینیم تجربهش میکنی. اگر قبلا تمرکز بیشتر روی اون چیپس و پنیره بود، نه حتی نوشیدنی ها و خوراکی دیگه، حالا داریم میریم سمت این که کیکرم جدیتر بگیریم، گزینه های دیگه ای هم داشته باشیم برای این که بتونیم وقت خودمون رو بگذرونیم. آره انگار یه فرهنگ و یه آداب و یه چیزی تو خودتون بوده ناخودآگاه که وقتی رفتید راه بندازید اون مسیر رو دنبال کردید و آوردیدش توی دی ان ای برندی که امروز هست و حتی یک جاهاییش رو حتی هنوز فکر میکنم نگه داشتید. من جواب سوالمو نگرفتم. میخوام ببینم روی چه حسابی این کارا رو کردید؟ یعنی کاملاً شهودی انتخاب کردید، غذای خونگی هم بیارید توی اون، اجازه اجرای زنده بذارید. من تئاتر یادمه مثلا توی کافه پراگ مثلا دیدم اجراهای بچه ها رو دیدم. من آشنا شدنم مثلا با مانی و بهزاد به خاطر اجراهاشون توی اونجا بود. خب اینا رو چجوری ایده پردازی، یعنی میشستید فکر میکردید؟ دقیقاً نمایشنامه خوانی آدم داشتید؟ بله. اصلا 2 نفره میشستید بلند فکر میکردیم دیگه، با هم ایده پردازی میکردیم چه چیزایی میتونه باحال باشه. مثلا بازی توی کافه شات الان وقتی بهش نگاه میکنیم خیلی رایجه، هر جا میره هست. بله. ولی من قشنگ یادم اون موقع هر کس میومد شگفت زده آره. میشد که وای چقدر باحال، مثلا که ما اینجا و باید دیگه به زور آدما رو میفرستن برن دیگه، واقعا به خاطر اینکه خیلی لذت میبردن. یا حالا در هیت شیرینی پزی سرو کیک اصلا معنی نداشت، تشنی که شما یه برش رو داشتی توی بشقاب میرفت سس بخواد کنارش بیاد یا چیزی، اصلا واقعا موقع این چیزا وجود نداشت. و خیلی چیزای دیگه فضای زنده بود به خاطر اینکه ما هر دو یکی دفتر یادداشت داشتیم، بعد میرفتیم جاهای مختلف شهر را میشستیم و فکر میکردیم. حالا یه وقتایی هم نگاه هم یعنی یه بررسی از محیط اطرافمون هم داشتیم که مثلا اینجاها این موضوعات دارن، این مشکلات دارن، فلان اینطوری اونطوری. بعد یهو یه چیزی هم به ذهنمون رسید این کارم بکنیم جالب، اینم جذاب میشه. یعنی واقعا برای اینکه ما اصلا چیز دیگری نداشتیم به جز این ایده پردازیه، ما یک امکانات به شدت محدودی داشتیم. تنها چیزی که ما رو هول میداد این ایده بود و ما به زور اینا رو به هم دیگه نزدیک می‌کردیم. یعنی ببینیم حالا اگر این ایدئالمونه یا دلمون میخواد این کارا رو انجام بدیم چطور میشه با این امکاناته. چون ما حتی مثلا همین مغازه‌ای که گرفتیم خیلی خراب و داغون بود دیگه، وحشتناک بود واقعا قبلش و خیلی به سختی بردیمش جلو. هر چی که داشتیم، مثلا من یه ماشین داشتم اونو فروختیم، امیر همینطور، هر چی، و تموم شد. هیچ وقت یادم نمیاد رسیدیم به بخش سم دیگه پول تموم شد. بعدش فکر کردیم که الان ما اونو باید چیکار کنیم، واقعا باید چیکار کنیم. و اونجا حالا وارد جزئیات نمیشم ولی فکر کردیم که با کمترین هزینه چطور میشه اونم تموم کنیم که بشه. اینجا رو افتتاح کرد
ولی واقعا تنها چیز همون ایده پردازی بود و بلند فکر کردن ما با هم. یعنی هر چی مثلا غذای روز بیاریم، این کار بکنیم، یه سریام هی اضافه شد. مثل همون برنامه‌هایی که میگیم یا نمایشگاه‌های حالا نقاشی بله یا بله. هر چیز که داشتیم. اصلا من یادم ورودی یه ویترین تور بود، یه آدمک بود روش نقاشی نصب، یه تصویر این شکلی تو ذهن من هست. اون تخته. آره تخته که منو رو خیلی آره یادش بخیر. 2 خطم می نوشتن روش و واقعا هر روز جذاب بود. یه دنیایی برای خودش داشت. خیلی کافه گذار کردید رفتید اولین قنادی خودتون رو زدید یه مدت پخش. آره. قنادی سال 91-92 و اونجا بود فکر میکنم مثلا یه انقلابی برای خودتون توی کیکاتون اتفاق افتاد، یعنی از این رو به اون رو شد. بله. حالا میخوام اون کار اصلیه رو با هم انجام بدیم. به عنوان یه شیرینی پز ابزار خلاقت چی بوده؟ حالا تو رفتی کاره رو، بازیه رو کامل یاد گرفتی، آزمون خطااتو پس دادی، به عنوان یک کسب و کارم بهش نگاه کردی، فهمیدی میتونی یک تغییراتی توی ذائقه آدم ها بدی و کامل حالا اومدی یه سری رسپیایی رو داری که میخوای تبدیلشون کنی به محصولی که مخاطبی که 7-8 سال ذائقه‌اش رو شناختی و باهاش آشنا شدی رو بهش بدی، یه سری کیک بهش بدی که بیاد توی این بازیه، اونم توی اون فضا، اون حالت و اون سبک و سیاق خاص خودت. ابزار خلاقت چیا بوده؟ چه پارامترایی داشتی؟ به چه چیزایی باید توجه میکردی؟ با چه چیزایی باید بازی میکردی؟ دائم آموزش، یادگیری و تمرین و همیشه برام بررسی این که آدم‌ها، این خیلی برام مهم بوده. یعنی بیشتر از این که فکر کنم که امروز من یک چیزی رو خلق میکنم که این خیلی خاصه تا حالا هم نبوده، مثلا ترکیب عجیبی داره ولی خیلی شاید برای آدم‌ها جذاب نیست. من حس و حال آدم‌ها برام اولویت داشت به این که بگم من خالق اینم، ولی دوست داشتنی نیست. حالا میدونید همیشه دوست داشتم یه هماهنگی بین این دوتا برقرار. یعنی خیلی به نیاز مثلا اون کسی که میخواد بخره مصرف کنه، ذائقه مردممون، برای اینکه احساس می‌کردم اینجوری بهتر میشه رفت جلو، گاردا برداشته میشه، آدما کم کم وارد بازی میشن. خب ببین ذائقه که داری میگی تو همون مثال خودت دیگه، من همیشه عادت داشتم روی کیک باید خامه میبوده، سس شکلاته میبوده، الان اومدم بهش کرم کره‌ای رو معرفی کردم و وارد یه دنیای جدیدیش به مرور کردم. این شکل گرفته، درسته؟ شاید اگر اولین تجربتون خیلی فاصله زیادی داشته با آنچه که همیشه تجربه میکردی، خیلی زیاد، شاید برای یه بار اینو امتحانش میکردین اگه آدم جسوری بودین به نظرم. چون خیلی آدما اصلا حتی برای خوردن نیستن. من خودم 2 بچه دارم، یکیشون مدلش اینجوریه که دوست داره مشتاقه امتحان کنه، یکی اصلا ترس داره اصلا نکنه، اصلا نمیره. یعنی واقعا متفاوتن و هر چقدرم تلاش میکنم که آروم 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 بهش بگم بابا امتحان که فوقش دوست نداری دیگه، مشکل پیش نمیاد، نه، حاضر نیست این کار انجام بده. یعنی خب میگم الان 2 بچه توی خونه خودم این رو داره. من میگم اگر به مرور برای شما این اتفاق افتاده، چون ذائقه به نظر من به مرور به یه سری چیز عادت میکنه، یهو ممکنه که اصلا یه گارد عجیبی رو همونطوری که داشته باشین و دیگه بار دوم سومی اتفاق نیفته. من یه جلسه‌ای داشتم هفته پیش با یکی از بچه‌های خودم، داشت در مورد این موضوع با من صحبت میکرد که اصلا خیلی بی ربطه به اینا، ولی یه نکته، یه در واقع یه چیز مشترک بینشون وجود داره و اونم اینه که داشت میگفتش که مثلا ما اصول توی آشپزخونه صنعتی اینه، باید این کارو بکنیم، ولی ما الان موضوع داریم با نیرو انسانی، به هیچ عنوان تو این چارچوب قرار نمیگیرن.
خب میدونید من قشنگ براش باز کردم، گفتم تجربه تو تمام این سالها به من اینو نشون داده که شما آره یه سری چیزا خط قرمزه، اونا روش وای میسی، ولی یه بخشایی میتونی انعطاف داشته باشی. من اینکه آروم آروم یه بستری رو فراهم کنی، یه فرهنگی در واقع به نظر من باید ساخته بشه، به وجود بیاد، آدم‌ها به مرور توش قرار بگیرن و بعد میپذیرنش و بعد ازش لذت میبرن، دوستش خواهند داشت. به نظر من یک دفعه این نمیتونه اتفاق بیفته، خصوصا برای جامعه ما که خیلی بسته بوده تو خیلی زمینه ها، یعنی جای کار داشته و داره. مثلا ما الان میبینیم که و همینطوری شوخی هم کردیم با هم، گفتم که الان میبینین دیگه، خیلی من خوشحالم هر روز صبح چشمم باز میکنم اینستاگرام که باز میکنم میبینم که مثلا یه بیکری جدید باز شده، مثلا یه رستورانی که حالا خیلی به استانداردهای دنیا نزدیکتره شروع به کار کرد. واقعا خوشحال میشم برای اینکه میگم داریم میریم به اون سمت که آدم‌ها اصلا درک کنن کار کردن توی آشپزخونه صنعتی قرار نیست اونجا نوازش بشی، خیلی باید مهربون باشی، این ناراحت شی. شما اونجا اون کار تیمیه رو باید انجام بدی، بعد زمان و وقت واقعا خیلی اهمیت داره، نتیجه کار مهمه. ما اونجا کاری انجام نمیدیم که سری تولید کنی فقط بره بیرون یا یخچالا رو پر کنیم، نه، ما تک تک آدم‌هایی که باشون در ارتباطیم برامون اهمیت دارن، نه صرفاً اون مبلغ صندوق شب مهمه برای بقای ما، ولی اولویت نیست واقعا. و داشتم اینو میگفتم، گفتم ببین خیلی خوبه ها دارن راه میافتن، که حتی با هم شوخی کردیم، گفتم ببین یس شف جدیدن خیلی مد شده، گفتم قشنگه، خوبه، برای اینکه تازه آدما دارن کم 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 آماده این میشن که وقتی اومدن توی آشپزخونه شما، وقتی بهش میگی آقا سکشنت اولین آیتمی که تو باید اینو تمیز و مرتب نگرش داری، بچه نباید ناراحت شی بگی من باید اینو تمیز کنم، یک نفر رو باید بزنی، بابا اون کارهای دیگه داره، تو محیط کاری تو باید مرتب و تمیز نگه داری، اصلا مسئولیت بقیه نیست. قرار نیست ما مثلا یک نفر، دو نفر، سه نفر رو بر اساس فضامون بیاریم که برای تو این کار انجام بدن. ما هم اون شکلی واقعا شکلی کار کردیم. نه من الان تخصصم اینه، ریخت و پاشام هم بعد کسای دیگه ای انجام بدن. نه من اگه رفتم این حرفه رو یاد گرفتم دیگه جایگاهم یه جوری متفاوته که این نیست، دسته که اون یه بخش مهم کاره، اصلا باید براش یعنی برای خودت به شخص مهم باشه که داری حالا کار تیمی و اینها، بدونی که اون فضایی که داری توش کار میکنی مسئولی و باید مرتب نگهش داری، چیزی که ما همش باهاش داستان داریم. چون یه جوری من به اسکاچ دست بزنم مثلا تمیز کنم، مثلا مثاله ها میخوام بگم که این خیلی نزدیک به اون چیزیه که شما میگی، همین که ذائقه امروز ما، یعنی من الان فردا توی شعبه های جدیدم یه دسری رو سرو کنم که ترکیبات خیلی خیلی بی نهایت متفاوت از ذائقه آنچه که مردم ما تجربه کردن داشته، حالا یه تعداد محدودی هم سفرهایی داشتن رفتن ممکنه مشابهش، باز اونا هم هرچی میان تعداد کم میشه، برای اینکه شما میخوای بری اگر توی یه رستوران ستاره دار غذا رو بذاریم کنار یه دسری رو تیست کنی، خب اون تعداد آدم‌هایی که اصلا امکان اینو دارن که برن اونجا اون مبلغه رو اصلا سفره رو برن یا اصلا برسن بتونن تو اون رستورانه برن خیلی کم و اندکه. و بعد الان ما خیلی دوریم، واقعا خیلی دوریم، نه درکی ازش داریم نه اصلا فرهنگشو داریم، تعدادشون کمه که بتونن ارتباط برقرار کنن با اون داستان. حالا شما فکر کنید که من فردا صبح بیام اینو، واقعا یک دفعه به نظرم نمیتونه اتفاق بیفته، توی فرایندی باید بیای ذائقه من فکر کنم آماده شه. ذائقه به نظرم نمیدونم چه کلمه‌ای بگم، یاد میگیره، پرورش آره پرورش پیدا میکنه و میرسه، حالا شما ازش لذت میبری. ببینید یه چیزی که همیشه یعنی برام اولویت بوده، یه پس زمینه ذهنیم بوده و با همه وجود باورش داشتم و حسش میکنم هر لحظه، اینه که وقتی تو مسیر هنر قرار میگیری ته که نداره،
پویاست و شاید به تعداد آدم‌های روی زمین توش خلاقیت وجود داره، نوآوری وجود داره و هر لحظه داره تغییر میکنه توی دنیا. تلاش میکنی که هم خودت سعی کنی خلاق باشی، هم یه نگاهی هم همیشه یه گوشه چشمی هم داشته باشی به اگر میخوای که پیشرو باشی، یعنی در واقع پویا باشی توی این داستانه و احساس کنی که راهی که داری میری زنده است، نه که بگی اوکی من رفتم یه سری چیزا رو یاد گرفتم تمومه، به این مرحله‌ام رسیدم تمومه دیگه. نه تو هنر به نظرم این اتفاق اصلا نمیفته هیچ وقت برای هیچ کسی. کمان که میبینیم آدم‌هایی که تو هر شاخه هنری، یعنی میتونیم بگیم که جزو بزرگان اون شاخه هنری هستن، دقیقاً وقتی بهشون نزدیک میشی میبینی که بیشتر از همه این حس ندانستن و یادگیری دائم، حالا ممکنه یادگیری از کتاب باشه، از یه شخصی باشه، ممکنه درصد تجربه‌ای برات به وجود بیاد، یعنی یا یه مجموعه جمع شه. این همیشه وجود داشته و من به این باور دارم. برای همینه که همیشه دارم همزمان با اینکه کار میکنم دارم یاد میگیرم، دارم فالو میکنم آدم‌هایی که حالا دوست دارید، به نوعی دوست دارم و احساس میکنم موفقن و همینطوری هن. یعنی باورشون بر اینه که باید زنده بود توی این راهه و رفت جلو و نگاه میکنن، اصلا هیچ گاردی ندارن که نه من دیگه اینجام و تمومه. نه، میدونن که هر لحظه ممکنه اینجا باشن. توی مخصوصا دنیای امروز با توجه به وجود اینترنت و این دسترسی که اینقدر راحت، شما اینجا نشستی اونور دنیا میتونی دوره بگذرونی به صورت آنلاین، تمرین کنی، بعد بری بیای، میدونی، یعنی حتما حضور فیزیکیت هم خیلی لازم نیست. اکی بر خودت این دوره شروع شد؟ دوره بین‌المللی؟ اول دوره‌های کوتاه رو شروع کردم. از همون موقع سعی کردم بیشتر کتاب، چون اون موقع من اونقدر دسترسی نداشتم. حالا نه از نظر باز میگم مالی، یعنی تو دهه 80 که بیشتر با کتاب بود. کتاب خیلی. من از همون موقعی که کتابا همون موقع خیلی زیاد نبود، کتابایی به زبان انگلیسی وارد میشد. همون گفتیم مسافر می آورد. نه کم بود. یادم مثلا میرفتم شرکت‌های مرکزی یا سفر که میرفتم همین بود. یعنی من وقتی میرفتم اگر سفری پیش می اومد، حالا خوب شرایط با الان خیلی متفاوت بوده برام به شخصه، نه برای همه هم متفاوت بوده. کتاب و ابزار قنادی واقعا، یعنی اینقدر که اینا برام ارزش داشتن که بخوام برام صرفا لباس نمیدونم این داستانا رو بخرم، نه اصلا انقدر لذتی نمی بردم ازش. الانم هنوز همینه. یعنی مقصد من بر اساس اینکه اونجا چه کارایی میتونم انجام بدم و خوشبختانه همه رو همراهی میکنم. ازشون تشکر میکنم. خوبه. چون میبینم که مثلا من همین دوره سدریک رو که گذروندم، من یه بار این دوره رو ثبت نام کرده بودم، پول رو پرداخت کرده بودم و بعد به خاطر اینکه کارت واکسن باید تو مرحله باید کارت برای پرواز توی دوران کووید رفتی؟ بعدش بودش که باید کارت واکسن میگرفتیم. من فکر کنم قدیم‌تر رفتی دوره. نه ثبت نام کردم، قبل‌تر ثبت نام کردم چون منتظر بودم، با یه آقای توی اسپانیا در ارتباط بودم، منتظر بودم که ایشونو بیاره. مثلا دوره با آدمای مختلف برگزار می‌کردن از سراسر دنیا. خیلی خوب بود، اون کانکشنشون واقعا عالی بود، چون کمتر جایی دیدم که بتونن با این حجم عظیمی از آدم‌ها از سراسر دنیا و بتونن مجابشون کنن که بیان و هم درجه 1. منتظر این بودم که وقتی اومد ثبت نام کردم پول ریختم، بعد نمیتونستم برم. خیلی ناراحت بودم. این موندش، یعنی اون آقا به من گفتش که من پول بر نمیگردونم، این باشه شاید بتونی بیای. و بعد جالبه که من بچه‌هام برده بودم یه کمپ آموزش زبان فرانسه توی جنوب فرانسه و فکر کنی اونجا خب خیلی به هر حال هماهنگی زیادی میخواد. دیدم که الان یه دوره داره برگزار میشه، فکر کنی بچه‌هام اونجا گوش شدم کمپ و رفتم و برگشتم. میگم یعنی همکاری همیشه وجود داشته، یعنی که خیلی جاها هنوز که هنوزه، مثلا شهری رو یه جای دنیا میخوام انتخاب کنم که برام سفر کنم، اول میرم نگاه کنم ببینم کیا اونجا هستن، چه چیزایی، چه کارهای متفاوتی داره، اینقدر یادگیری برات اهمیت داره.
حتی برای تجربه کردن اصلا نگاه کنی ببینی چیکار میتونی خیلی کنی. شاید بخش عظیمیش هنوز وارد بیزنس من نشده ها. حالا به خاطر چه دوره‌ای تا الان گذروندی خارج از ایران؟ من کوردون بلو هم کویزین آشپزی رو گذروندم، هم چون میدونی دوره‌های متفاوت داره و هر کدومم شامل 3 مرحله است. بیسیک داری، متوسطه و پیشرفته. چقدر طول میکشه اون وقت هر دوره‌اش؟ حدود 9 ماه اینا. هر دوره یعنی نه 3 تاش مجموعاً حدود 9 ماه، بستگی داره فاصله‌اش چقدر بشه. ممکن تا حالا یه سال طول بگیرم، چون همه کامل این دوره ها رو نمیگذرونن. خیلی فقط تو بیسیک میان و خارج میشن، چون هم خیلی دوره های گرونیه، هم سخته به هر حال، یعنی بهت فشار میارن. خیلی هم خوبه و واقعا بعد از اون دیدم کاملا متفاوت شد. هر کدوم 3 تا. خیلی هم میگم نمیگذرونن یا به تنهایی میگذرونن، مثلا فقط دوره های شیرینی رو میگذرونن، دیپلم شیرینی میگیرن، یا دوره های آشپزی رو میگذرونن، دیپلمش رو میگیرن. اگر برای دیپلم گرفتن باید 3 تا سطح رو بذاری. چون اصلا فرق میکنه توی وارد هر مرحله بعدی که میشی، آزمونت سخت‌تر میشه، هم تئوری هم عملی. آزمون تئوری هم داره؟ بله 2 تا آزمون تئوری داره هر مرحله. یکی یه سری سوالات تکنیکی ازتون میپرسن، خیلی مفهومیه. آره خیلی برام جالبه، مفهومیه. هر چقدر میخونی بازم انگار سوالا خیلی هوشمندانه. مثلا چی؟ خیلی الان خاطرم نیست، ولی قصه برات تعریف کنه. میگه مثلا فلان مواد اولیه رو داری، اینجوری بعضی سوالا اینطوریه. یعنی میبرد توی شرایط مثلا آشپزخونه. اینجوریه که مثلا قبل از آزمون عملی هم دوباره یه دونه خیلی تحت فشار قرارت میدن. میتونم بگم اینجوریه، به خاطر اینکه مثلا من فکر میکنم که الان بهش فکر میکنم که چقدر ما استرس داشتیم. مثلا باید میرفتیم وارد آشپزخونه میشدیم، اونجا تایممون محدوده، باید یه سری چیزا رو میزدیم، سکشنمون رو تمیز کنیم، برق بزنه همه جا. واقعا یعنی اصلا این کلمه‌ای که میاد گفت شاینی نیست، بخش تمیزی رو بذاریم کنار، شاینی باشه. و قبل از اینکه وارد آشپزخونه شی، یه بار باید اون کارهایی که قراره بری و توی آشپزخونه انجام بدی توی 20 دقیقه بنویسیش. من از این مواد استفاده میکنم، اینه میدونی؟ یعنی یه بارم اون بعد به یه نفر داری ارائه میدی، اون چک میکنه بعد میذاره بری تو آشپزخونه؟ نه همینا نمره ده. بعد تایمش هم کمه، معمولا وقت کم میاری که توضیح بدی که من قراره این کارو بکنم. خب از مثلا توی بخش غذا که خیلی سخت تره، یعنی به نظر من، حالا من نمیدونم شاید چون تجربه قبلی داشتم برام راحت بود، در مقابل غذا اگه این دوتا رو بخوایم مقایسه کنیم مثل شوخی بود برام. حالا بچه‌هایی که تجربه نداشتن شاید به هر حال بهشون بیشتر سخت میگذشت، ولی خب شما فکر کنین که توی یه تایم محدودی و تو فضای پر استرس و شلوغ و دقیقه ها مهمن، چون هر یک دقیقه شما یه پوینت رو از دست میدی. و الان خاطرم نیست که 10 دقیقه رو که بگذرم دیگه کلا فعلی تموم، اصلا چیزی ازت تحویل نمیگیرن. و این همون نکته‌ای که داشتی میگفتی، یعنی چون نگاه کاملا نگاه صنعتی بوده، تو رو توی یه فشاری دارن بار میارن، سرعت عمله بر بالاتر. حالا در میگه قبل از اینکه حتی وارد کلاس بشی باید تمام فرایندی که میخوای انجام بدی و بنویسی، ببینن چقدر اشراف داری روی کاری که داری انجام میدی، چقدر اشراف داری. بعد حالا توی اون فضای عملی هم ببینن سافت اسکیلات چجوریه، چه مدلی میتونی کار کنی، چه مدلی میتونی پیش ببری. یه دوره کامل برای آشپزی، یه دوره کامل برای شیرینی پزی. وقتی هر دو رو میگذرونی یه دیپلم اضافه تر میگیری که یعنی 3 تا دیپلم بهت میدن، دیپلم گرند میشه. خب حالا شما با هر دوره، مثلا دوره شیرینی پزی مدال داری، آشپزی رو تموم کنی مدال داری. وقتی که اگر هر دو باشه که شما اون دیپلم گرند رو میگیری، یه مدال سوم داری. کل فرآیند چقدر طول کشید؟ من همزمان رفتم چون که خیلی اذیت شدم. دلیلش این بود
خیلی آروم آروم میرن، مثلا میرن بیسیک شیرینی اینو میرن یا اصلا تک میرن. من متاسفانه یعنی مجبورم هر روز اونجا باشم، 5 روز در هفته رو باید اونجا میبودم. من همون برای من حدود 1 سال 1 سال این مدلی تازه هر روز بری. آره اوه. اون موقع چه سالی بود؟ حالا با بچه ها هم بود. من قبل از دوران کرونا شروع کردم و اواخرش خورد به دوران کرونا که شرایط وحشتناک‌تر شد. یه تایمی بینش تعطیلی داشتی، بعد لاکداون شد دیگه، گفتن که حالا مجبوریم برگزار کنیم چون داره طولانی میشه. نصف کارم مونده بود. حالا خب هر کسی هم که ثبت نام کردن دوره‌های بعد و آدمای مختلف همه جای دنیا. فکر کنی حالا اون همه آشپزخونه گرم و خب خیلی حساسیت روی یونیفرم و این هم وجود داشت. فکر کنین حتی مثلا چی بگم جوراب همه اینا بود. بعد یه دونه کاور دیگه هم دادن روی اونا ما تنمون کنیم. شما که کلاس دیگه آره یعنی این مدلی نیست تو آشپزخونه. خب باشه یعنی دیگه؟ مثلا سرو کردن برای چه میدونم مشتری و کسی. به هر حال این که بچه‌ها یعنی ما به هم دیگه انتقال ندیم تا اونجایی که ممکنه. مثلا حتی توی کلاس‌های تئوری که چون اول ما وارد کلاس تئوری میشیم، شف اونجا آموزش میده، ما نوت برد و بعد به ما یه نیم ساعت بریک میدن و بعد شما میری وارد کیفتو برمی‌داری، اون کیف ابزارت رو، و بعد میری وارد آشپزخونه میشی. اونجا باید آنچه که اونجا یاد گرفتی رو توی اون تایم که 2 ساعته تحویل بدی و تک تک هر روز به بهداشتت، به سرعت عملت، به نگهداری در طول کار چجوری میزت رو مدیریت کردی و در نهایت به پرزنت و اون طعم حالا محصولی که ارائه دادی نمره میدن هر روز به هر جلسه. مجموع اینا یه میانگینی میشه، 1% از نمره پایانی میشه و 1% هم اون آزمون نهاییه دیگه. حالا تئوری هم هست، الان یادم نیست اصلا که این درصدا به چه شکل بود چون فقط تلاش میکردم که به آخرش برسم. بعد خیلی گرم، بعد تمرکز روی فقط غذاها و شیرینی‌های فرانسه است. داریم مثلا ما یه بخش کوچیک غذای ایتالیایی یا بر اساس اینکه کولون بلو حالا کجا هستش ممکنه غذای محلی اونجا هم داشته باشه، ولی در حد 1 جلسه است. فقط آشناییه. یک جلسه غذاهای ایتالیایی رو داری، یه مبحث کوچیک. شیرینی هم که نه دیگه، روی تکنیک های فرانسوی. حالا ولی مثلا چیزهایی که حالا خیلی معروفن و از جاهای دیگه دنیا وارد شدن هم وجود داره، ولی کلا تمرکز روی تکنیکه. میدونین این میتونیم بگیم که یکی از مهمترین دورهایی بودش که 1 سال هم از تو زمان گرفت دیگه. اصلا خیلی دیدم و خیلی تاثیرگذار. چه حالا گفت می‌خواستی بگی دیده تو تغییر داد. چه تغییری داد؟ به خاطر اینکه من این حرفه رو حالا آموزش‌هایی که تو داخل ایران دیدم که بیشتر رسپی محور بوده و حالا یه سری نکاتی که بر اساس تجربه باز به دست اومده، میدونی، نه آنچنان علمی. اینکه امروز انقدر مشتاقم که یعنی هر جایی هر امکانی وجود داره از لحاظ علمی بیشتر بیاموزم از بعد از کنون، چون من تجربی یاد گرفتم، میدونین، و کلاسایی که گذرده اصلا مدل ذهنی تو به کل صنعت عوض کرد. بله خیلی. این اون بخش تئوریه که داشتی میگفتی تاثیرگذار بود. بخش تئوری اینکه انقدر فشار و استرس و اون تایمینگ و اینکه هر روز مجبور باشی بری نمره بگیری، بر منی که تجربه کار داشتم، بیزنس داشتم، خب خیلی فرق میکنه دیگه. شما دائم داری در لحظه مقایسه میکنی که مثلا تو آشپزخونه ما اینجوری بودیم، یعنی بعد اینجوری بشی، ما مثلا چرا اینقدر کول برخورد میکنیم، زمان رو داستانو میگیم مثلا فلان ساعت باید تایم خروج باشه، ولی این شکلی نیست که اینقدر اون جدیت خیلی
خیلی فشار روانی، انگار عمدن اون فشاره رو بهت میارن. الان میفهمم. اوایل برام قابل پذیرش نبودا. بعد خصوصا تو بخش شیرینی چون تجربه داشتم کار کرده بودم، خب خیلی به کمکم میومد. ولی موضوع این بودش که سر نمره من مشکل داشتم. اصلا به فشار می آورد. یعنی کار به جای رسیده بود که رئیس اونجا اینطوری بودش که دیگه در اتاقو میزدیم، من با یه خانم دیگه اون میومد از به پشتیبانی من. این خیلی جالب بود. یکی دیگه از همکلاسیام میومد که بگه ایشون درست میگه و من تایید کنم. خودشا، نه که من ازش خواسته باشم. من همینجور کیکم یا حالا هر چیزی که زده بودم دستم بود میرفتم که شما ببین این برگه من نمره کم بهت میدادم میرفت چکچونه میزدی نمره بگیری. میگفتم این به من فشار میاره. خود شف یعنی کسی که آموزش داده اینو تولید کرده. میرفتم با عکس و فیلم کلاس، الان خندم میگیره واقعا، ولی تو اون فضا به فشار میومد. هر روز خروجی تو بهتر بود. میگفتم که شما نگاه کنین دور رو ترک داره، این اینجوری و اونجوری. بعد این محصول منه. بعد چجوریه که به من میده مثلا 10-7 یعنی چی واقعا؟ هیچ وقت یادم خیلی آدم باحالی بود. خیلی میخندید و بعد میگفتش که گفتم نگاه کنید دیگه من آوردم برای شما این زنده. بعد میخندید و میگفت بابا اینقدر سخت نگی. گفتم بابا برام مهمه واقعا، من دارم تو این حرفه کار میکنم، فشار میاد. بعد خب نگاه میکنم میبینم که من مثلا الان نمرم با یک کسی که اونور افتضاح کار کرده شاید مثلا یه نمره فرق داره، از قابل مقایسه نمیتونی بذاری کنار هم، مثلا داره باز میشه. اذیت. نمره کامل که میگفتن مال خداست تموم شد. خیلی سخت بود. بعد برام مهم بود چون از یه نمره اینجوری بودش که روی مدرکت میزدن که شما مثلا نقره شدی یا طلایی. این اصلا من از اونجا که ایدئالیستم هست دیپلمت الان طلایی شد آخه با این چک و چونه زدن. هر سه تا شب طلایی شد؟ نه هم نقره دارم هم طلایی. تو آشپزی بیشتر شدم چون اصلا شفای اون دوره آشپزی به نظرم بهتر بودن. حالا اون دوره که من شرکت کردم هم به نظرم باسوادتر بودن. اصلا خب به نظر خودم هم اینطوریه که خب آشپزی خیلی دنیای پیچیده تر و خصوصا آشپزی فرانسوی سخت‌تر و اصلا متفاوت تریه واقعا. اگه بخوام با شیرینی پزی مقایسه‌اش کنیم، من خودم دارم این کارو انجام میدم ولی به نظرم برای کسی که هر دور گذرونده این در مقابل اون مثل شوخی میمونه به نظر من. حالا شاید من آسون میگیرم، شاید چون سالها توش کار کردم بهم فشار نمی آورد. هیدر میگی شیرینی پزی از آشپزی سنگین تره؟ راحت تره. نه میگم راحت تره. نه برای خودت نه، کلی هم من نظرم اینه که خیلی راحت تره. شما همیشه فکر میکردم این ور سخت‌تر و سنگین‌تر باشه. آشپزی فرانسوی نه، چون خیلی بر پایه تکنیکه و بعد شما مثلا وارد غذای دریایی میشی، یه دنیاییه برای خودش. دنیا شما مثلا هر ماهی که براتون میارن میخوای فیلش کنی، اصلا متفاوته آناتومی اصلا وارد چیز دیگه ای میشی. بعد گسترده است، بزرگ، سخت، سنگین، خیلی خیلی فرق میکنه. برای کسی که هر دو رو تجربه کردم، من اصلا آزمونه مثلا چون همزمان هم داشتیم دیگه، مثلا بچه‌ها رو میدم تو قسمت شیرینی پزی که گریه میکردن، ما نمیتونیم قبول شیم. خیلی جالب بود. انقدر که بهت فشار می آوردن الان که گذشته میگم خیلی بهت فشار اعصاب می آوردن. خیلی مخصوصا انگار بد اخلاق بودن و آخه ببین شرایط سنگینیه. آره دیگه تو رو میخوان آماده کنن که رفتی توی آشپزخونه یک رستوران واقعی که باید مثلا توی 10 دقیقه 1 ربع سفارش اون کسی که اومده نشسته رو آماده کنه بتونی انجام بدی. بعد در روز باید 100 تا سفارش هم انجام بدی، نه اینکه فقط مثلا بشینی خب هر 10 دقیقه 1 بار یکی داره میاد آیا برای منه آیا برای من نیست. و هم نگاه صنعتی است که گفتی دیگه. خب
معلوم خروجی متفاوت. معلوم من نوعی وقتی که میام بیرون خیلی دنیام تغییر میکنه. خیلی چیزا برام خیلی آسان‌تر و راحت‌تر میشه. حتی من که تجربه داشتم و یه سری چیزا رو اصلا زیر بارش نخواهم رفت بعد از اون و شاید اصلا خیلی تغییرات بزرگی زیرو رو میشه. خیلی زیرو رو میشه. حالا شما فکر کنید که یه کسی از بیس این گونه شروع کرده باشه، به نظرم خیلی فوق‌العاده خیلی فرق داره. هرچند که فکر میکنم تجربه زیرساخته کاملا آماده شده برای یه مسیر دیگه و یه مدل فکری دیگه، یه ذره راه براش هموارتره به نظرم. هرچند که دوره‌ای که داری اونجا میگذرونی یا حالا جاهای دیگه خیلی تجربه به کارت میاد، خیلی، برای اینکه کار کردی تو آشپزخونه که راحتی. چون مثلا متفاوت بودن بچه‌هایی که قبلا توی یا مشغول به کار بودن، حالا اصلا تو هر سطح و لولی و هر جایی، و اومده بودن با کسایی که تجربه اولشون بود. اصلا قابل مقایسه نه از هر نظر. و خب خیلی خوبه، خیلی تجربه خوبی بود. بیشتر میتونم بگم که بیشتر فکر کردم به این که به این نتیجه رسیدم که خیلی بیشتر از اینا باید یاد بگیرم، خیلی بیشتر از اینا باید تلاش کنم و هر لحظه‌ای هر جایی که فکر میکنم، من همیشه 2-3 تا کورس رو تو برنامه‌ام دارم حداقل. یعنی میخوام بگم من تو زمان مهاجرتم کورس آخرم رو دقیقاً تو زمان که مهاجرت کردم با بچه، فکر کنی مدرسه ثبت نام کنه، 1000 تا داستانای عجیب غریب، و بعد اینکه داری میری یه زندگی رو یه جای جدیدی بسازی. من همزمان رفتم کورسام ثبت کردم. یعنی به فشار یا عشق یادگیری است که داشتی میگفتی. ولی میگفتم این بهم انرژی میده که این قسمت رو بتونم هندل کنم اصلا. چون وقتی اون نیست احساس میکنم هیچی دیگه، داری در جا میزنی، موندی اصلا تو درونم. شاید اصلا مجال این هنوز در واقع پیدا نشده باشه که من آنچه که یاد گرفتم، تمرین کردم، اونها که ببینیم توی نتیجه نهایی ها، الان فاصلش زیاده واقعا. یعنی هنوز مجاله پیدا نشده باشه ولی هست برام. زیر ساخته رو هی داری آماده تر میکنی. چون اون بهم احساس این حسو میده که یعنی از درون خودم رو تشویق میکنم که آفرین، زنده ای، هنوز داری میری جلو، داری یاد میگیری، وایسی تموم کارت. متوجه. خب گذروندن این دوره کوردون بلو چه تأثیری روی کسب و کار داشت؟ یعنی داری میگی من ذهنیتم کامل عوض شد، مدل فکری، چی رو تزریق کردی به پراگ بعدش؟ فضای فکر میکنم داخلی کارگاه خیلی تغییر کرد، پوزیشن ها تغییر کرد، یه سری بخش یعنی اون پشت و کامل صنعتی کردی به قول معروف. اون خیلی تغییر کرد. محصولات به هر حال تغییر کرد، با اینکه ما یه سری مخاطبین خیلی وفادار داریم که دست و پامون میلرزه. یعنی به زور وارد میشن میگن که شما اجازه نداری اینا رو حذف کنید. یعنی ما یه سری از آیتمامون وقتی حذف میشه دیگه اصلا داستان داریم دیگه. واقعا من خودم خیلی وقت با بچه‌ها جلسه داریم میگم ببین من الان اگر میخواستم شروع کنم اصلا یه سری چیزا رو نداشتم، ولی چی کار کنیم الان که گیر افتادیم اینا رو انقدر دوست دارن و میگن این کار رو نکنید؟ چرا باید حذف بشه؟ خب دوست دارم که یه سری آیتمای جدید بیاد، یعنی بر اساس آنچه که نمیتونی هی اضافه کنی. خیلی تنوعمون زیاده. یعنی من امکان نداره با بچه‌های کارگاه جلسه داشته اونا گلایه نکنن از این که 2 شیفت ما الان داریم کار میکنیم و بگن که بابا تجربه کار کردن جاهای دیگر رو دارن، میگن انقدر آیتم ندارن، شما خیلی آیتماتون زیاد. خب وقت گیره تولیدش، بعد تا یه تعدادی میتونین نیرو انسانی داشته باشی توی فضایی، تونین خودش سخته. همیشه حرفم اینه که بچه‌های به من میگن دست به این نزنید، بذارید میاد، تغییرات ایجاد میشه، میبینین که محصولات جدید دارین.
ولی اونطوری نیست که یه انقلاب عجیب غریبی توش اتفاق بیفته. حتی توسعه افقی هم داشتید. آره. من دیدم در کنار این که مثلا شیرینی سمت بیکری هم رفتید، سمت گستری هم رفتید، سمت یه سری تجربه کردن و کارهای مختلف هم رفتید. حالا اینم از استارتیه اینم از اون جنسه داری میگی پروژه های آینده. بله بله. اونجا یعنی یه جوریه که خب کار ما یه کار تیمیه، با هم مشورت میکنیم، با هم تصمیم گیری میکنیم. اینجوری نیست که من میام فردا صبح بگم که من میخوام الان این کارو بکنم این محصولات، نه، یه کلیتی رو در نظر میگیریم دیگه. همه با هم اومدیم راه تا اینجا و با هم تصمیم میگیریم، یه مشورتی انجام میشه. به این نتیجه رسیدیم که فعلا با این کاری نداشته باشیم. حالا من نمیدونم آینده چه اتفاقی میفته، ولی ما خیلی کوچولو یه آیتم هایی کنارش داشته باشیم و توی پروژه های جدیدی که داریم، در واقع این که میگین سراغ بیکری هم رفتین، خیلی بزرگ نیست. الان میبینین دیگه بیکری الان در پراگ خیلی بزرگ نیست. از اون بابت. آره. ولی اتفاق بزرگی باید باشه. بله. ولی در واقع برای ما انگار شروع بازیه که ما خودمون الان یعنی داری میگه این فعالیت هایی که الان اتفاق افتاده داره تازه آزمون خطاهاش رو پس میده برای یک چیز بزرگی که داریم، برنامه‌شو داریم، زیر ساختش داره انجام میشه. میدونی چیزی که الان از بیرون نمایان نیست ولی داره روش کار میشه و میخوایم اونجا این کار رو انجام بدیم. و چیزی که بچه‌ها حالا همیشه به من میگن اینه که الان با این کاری نداشته باش، خیلی بذار همینجوری که هست و دوستدارانش هستن و میخوان بذار باشه. اوکی، شما بیاد این پروژه جدید رو از ابتدا جوری که دوست داری ببرش جلو. میدونین؟ و این که خب آزادی عملی که می‌خواستی و اینجا داشته، اونجا داشته، تازه زمین بازی خودت رو به دست بگیری. چه شیطنتایی که نکنی. خب پس من باید الان مشتاق باشم، خوشحال باشم به خاطر اینکه غذا قراره جدی‌تر بشه احتمالاً. بله. تنوع باید بالاتر بره، تجربات عجیب غریب تری باید باشه. مسیر رشد اونچنینیه. و اینها رو میتونیم بگیم همه رو مدیون کوردون بلوی که ذهنیت رو عوض کرد، ذهنیت جدیتر و صنعتی‌تر اضافه شد به شفافتر. یعنی قبلا مثلا یه تصویر دورتری رو نداشتی. این یه وقتایی هست اعتماد به نفسم بهت اضافه کرد. بله. یه وقتی هست شما داری یه کاری رو انجام میدی، خب بر حسب تجربه یاد گرفتی. همیشه که جایی اون ته دلت فکر میکنی که حالا این چقدر به اون چیزی که درسته نزدیکه. ولی یه وقتی هستش که یه چیزی رو شما یاد میگیری از یه مسیر اصولی و درستی که میدونی که الان این درست هست. دیگه محکم روش وای میستی. میگی این درست. و خودت هم باورش داری و همون اعتماد به نفس اونجا شکل میگیره. میدونین و بهت قدرت میده. خب اون خیلی برای من تاثیرگذار بوده. الان موضوع من برای آموزش دیدن دیگه فرق میکنه. من که من میدونم که اوکی من تکنیک ها رو یاد گرفتم، بیس رو روش مطمئنم و هیچ وقت نمیتونم بهشون شک کنم که بگم نه این اینطوری نبوده اون اونطوری نبوده، چون به نظرم پایه مهمه. الان چیکار میکنم؟ هی میام اون سطح علمیه رو میبرم بالاتر و بعد چیزی که این روزا خیلی برام جذابه، یعنی شاید حضورم توی دوره ها مثلا پیش همین آقای سدریک هم اینجوری بودش که خب مثلا چه میدونم از کشورهای مختلف اومده بودن دیگه و 2 تا دوره برگزار کرد و من هر دو رو شرکت کردم و من اصلا برام نه اونقدر رسپیه بولد بود و مهم بود، نه این که چیزی از قلم نیفته. الان من دفترچه‌مو بیارم خیلی مثلا چیزی برام خیلی اصلا این روزها بیشتر اینجوری هم که دوست دارم برم توی دوره‌های آدم‌های خیلی موفق شرکت کنم، اصلا بشینم تماشاشون کنم. میدونی؟ احساس میکنم
مدل کار کردنشون، حالا یه سری سوالات یا حرفایی که در مورد بیزنسشون میزنن، اون شکلش، اون دیدشون، میدونین فکرشون، ماجراجوییشون در این زمینه. الان اونا برام خیلی جذاب تره تا اینکه برم یه سوسی یاد بگیرم مثلا، سوسه رو میتونی رسپیشو مثلا تو کتابه ببینی. متوجه شدم. یعنی الان خودم دنیای این آدم چه شکلیه، میدونی؟ واقعا دنبال مستر کلاسی، یعنی آره. دوست داری مدل ذهنیه و اون تجربه زیسته‌ای که اون طرف داشته رو بیای بکشی ازش بیرون، 4 تا نکته کوچیک هم برات داشته باشه کافیه. نگرش بهت مثلا اینکه حالا همه تلاش میکنن وای ما اینو درست کردیم، نمیگم اون بی اهمیت رو رفته که یاد بگیری، ولی برا من اون اولویت نیست. الان داری میری مثلا این دوره های مختلف، رنج سنی کسایی که دارن شرکت میکنن چقدره، چجوریه؟ خیلی جالبه. از یه پسر 14 ساله توی کلاس بود که خیلی برام جالب بود. همین دوره سدریک گورلم معمولا میذارن مثبت 18 حالا مثلا، یا یه جاهایی مثلا 20، اینا بستگی داره. ولی این خیلی برام جالب بود چون پسر فوق‌العاده بود. یعنی میتونم بگم جزو کساییه که حتما میبینیمش توی دنیا که میدرخشه. با اون سن کم انقدر پیگیر و با تمرکز خیلی بالا سر کلاس بود. داشتیم تا آقایونی که مسن بودن، مثلا شاید 50. اکثریت چه سن و سالی بودن؟ اکثریت هم سن سال خودم یا یه ذره مثلا کمتر، مثلا بین 30 تا 40. آقایونی داشتیم که سن بالایی داشتن، مشغول به کار بودن سالها. حالا یا خواستن که این دوره رو شرکت کنن، به هر حال یه کردیتی بهشون میده، و اینکه حالا یه سری آیتما رو یاد بگیرن که ببرن بتونن پوزیشنشون تغییر بدن. این تاثیرگذاره دیگه به هر حال. اکثرا به نظرم این بود. یه تعدادی بودن که حالا سن کمی داشتن و شاید به اون شکلی که شما میگین که حالا دغدغه‌شون با من یکی نبوده، یا خیلی هم تازه میخواستن استارت شروع یه کاری رو بزنن. خب میگن کجا بریم سراغ بهترینا دیگه، امکاناتش هم داشتن. ولی معمولاً اکثرا اولا مشغول به کار بودن، ولی خب با بیزنس‌های کوچیک یا توی حالا برای دیگران در واقع کار میکردن دیگه، بیزنس شخصیشون نبود. میخواستن حالا یه پوزیشنشون تغییر کنه و تو مسیر کاری خودشون یه ذره ارتقا بده. آره. مثلا یه پسری تو کلاس بودش، نمیدونم کجا، ولی خب از آسیا اومده بود، خیلی جالب. یه دونه دوربینم گرفته بود دستش و نیم ساعت فکر کنم قبل میومد میشستون جلو قشنگ تو صورت. اوکی بود تصویر برداری کنه از کلاس و اینا؟ نه برای خودش بوده دیگه شخصی. نه خیلی جالب بود که هی انقدر از چیزای بی ربط هم فیلم میگرفت، مثلا قالبا نمیدونم چی، اصلا چیزایی که خیلی دیگه ابتدایی و بی ربط بود. واقعا خیلی برام جالب بود که با خود شف تو چالش بود که اون همش تلاش میکنه به این بفهمونه که تو قرار نیست عیناً چیزی رو که من تولید میکنم تولید کنی، تو اومدی اینجا یه سری چیزای دیگه یاد بگیری. چرا اینقدر تمرکز دور این داستان است که دقیقاً سایز این چقدره که الان داری میزنی؟ مثلا بابا تو شاید اصلا خواستی یه سایز دیگه ای، یه شکل دیگه ای، کلیت تکنیک ها رو یاد بگیر. یا آنچه که حالا من خودش آدم خلاقی بوده و خیلی نوآوری داره دیگه، یعنی چیزایی که تولید میکنه مال خودشه، واقعا چیزی نیستش که شما قبلا یاد گرفته باشی. یه سری آیتما که به شکل میوه است یا مثلا ذوق خودشه به شکل دیگه. پسته است، بله فکر کرده، طراحی کرده که من چطوری میتونم مثلا یه مغز پسته اینقدری تولید کنم و شما داخلش هم با اینکه بافت‌های مختلفی رو تجربه می‌کنین، تکسچرهای مختلفی رو تجربه می‌کنی، ولی این همه پسته هم توش بولد باشه. حالا یه چیز جالبی که برای من وجود داره، کانتنت های سدریکو میبینم، مارمالات درست کردن است که چون وانیلو مثلا میذاره کنار میوه ها، بعد کل اون ظرف شیشه‌ای رو میذاره توی تنور. اصلا
یه چیز دیگه هم که خیلی جالب بودش برای من مثلا خودم حالا چه توی آشپزی شاید خیلی بیشتر، گاهی اوقات یه ترکیباتی استفاده میکردم که هم خشکش رو استفاده میکردم هم تازه‌شو. و بعد خیلی وقتا سوال پیش میومد، مثلا یکی که مثلا مامان گفت فلان چیز خیلی خوشمزه درست میومد مثلا با هم دیگه درست میکردیم، میگفت چرا؟ خب الان هر دوش هست. میگفتم نه، اینا طعمشون فرق داره، یه کار دیگه ای انجام میده به نظر من، اون یه کار دیگه ای. و سدویک هم دیدم خیلی جالب بود. حتما توی مثلا سس های میوه‌ایش از یه میکس میوه تازه یا حتی میوه‌ای که مثلا توت فرنگی که میمونه یه ذره آب میندازه، باز یه فرایندی طی میشه، یه تغییر طعم داره، یه چیزی بین تازه و پخته است. خب اینا همه به نظرم نکات، من مثلا این چیزا همه اینا رو میبره برای اینکه یه طعم بالانس تری متفاوتی رم ارائه میده. یعنی شما از این چیزی که خیلی فرشه تجربهش میکنی تا اونی که کامل پخته لک شده، سس شده، و اونی که این وسطه. خب این خیلی جذابه دیگه. اینا اون چیزاییه که من برام لذت بخشه، دوست دارم که نگاه کنم، یاد بگیرم. خب الان داریم به یه جنبه‌های دیگه ای از خلاقیت توی شیرینی‌پزی اشاره میکنیم. یعنی جدا از اون طعمه که فقط تو خروجی نهاییت میشد که وابسته به اون مخاطبه بود، به اون قشر آدم هایی که داشتن مصرفش میکردن بود، داریم میگه حتی توسعه مزه ها هم یه کاریه که تو ممکنه با تلفیق میوه تازه با میوه مثلا 2 روز مونده با میوه مثلا 1 هفته مونده بتونی بهش برسی. دیگه چی؟ یه جایی در مورد تزیین کردن و بافتا و تکسچرها صحبت کردی، بهش اشاره کردی. دیگه چه چیزهایی رو میتونیم برای اینکه تغییر بدیم تا خروجیمون خلاقانه تر بشه بهش اشاره کنی؟ مواد اولیه بود یه جا بهش اشاره داشتی. مواد اولیه که واقعا همیشه اولویت اول رو داره دیگه، تا اون نباشه با اون کیفیتی که لازمه که اصلا بازی تمومه دیگه. آیا مدل طبخ و پخت و این داستانم میاد تو دل ماجرا یا نه؟ بله حتما. یعنی به نظرم از ابتدای کار که شروع میشه تمام این مراحلی که میره این هست. مثل این که شما مثلا در مورد چیزکیک میگی که باید توی فضای با رطوبت بالا پخته بشه تا به شما اون بافتی رو بده که در عین حال که رنگ گرفته یه تکسچر نرم و لطیف داشته باشی. این رو اگر با اون حرارت تنده بپزی هیچ وقت اینو بهت نمیده، یه چیز سفت خشک متفاوته، اصلا نمیرسی به اون. یعنی تمام اینا باید طی شه واقعا. حتی حالا خیلی نکته های ریزی هست در مورد توی شیرینی پزی که اینها همه باید از انتخاب مواد اولیت، از اون تکنیک ها که هر کدوم هست که حالا مثلا این خودش یکی تکنیک پخت چیزکیکه تا پرزنت نهایی نگهداری، اینا همه روی اون محصول که واقعا میاد بیرون تأثیر گذاره دیگه. تا حالا چیزی رو از 0 تا 100ش برای خودت بوده؟ یعنی مثلا نیومده باشی یه رسپی یا یه کیکی که وجود داشته رو بیاری ایرانیزه کنی، یه چیزی رو اصلا از بیس خودت درست کرده باشی، از ایده اولیه تا چه مواد و چه جوری و یعنی هر کدوم به تنهایی همش 100% 100% خودت، چون نمیتونی تو مثال بذار بگم، پایه داریم میتونیم با اونا بازی کنیم. خب ببین میدونی تو ذهن من چیه؟ یه کیکی داشتید با پسته بود، هلو کیک اصفهان. خب اونو من اولین و آخرین بار تو پراگ تجربه کردم. یعنی اون مال خودتون بود یا یه چیز قدیمی بود؟ خب نه همینو میخوام بگم. اون مثلا کیک حالا با یه تغییراتی، البته چیزی نبوده که من به وجودش آورده باشم، بوده بیسش ولی تغییر کرده. یعنی من با مواد بازی کردم، به اون چه که خودم دوست داشتم رسیدم و بعد کرمش هم همینطور. یعنی چیزی نبوده که
این کیک تو دنیای خارج با این ترکیب وجود داشته باشه. ولی اگه منظورتون اینه که کلاً از بیس من خودم خالق 100% این کیک باشم به تنهایی، نه. چون شیرینی‌پزی، خصوصا حالا شیرینی‌پزی فرانسوی، این شکلیه که شما یه سری چیزای پایه داری، یه سری سسای پایه داری، ولی میتونی توش، اونم یه مرزهایی هم به هر حال داره، دخل و تصرف کنی، چیزای جدیدی به وجود بیاد، ولی پایه رو داری. یعنی من خالق اون پایه نیستم، میدونی؟ ولی با اونا بازی میکنم و در واقع به همین صورت هم شکل میگیره. یعنی شما برین، چه میدونم، بهترین شف های دنیا رو هم ببینین، همینه. چیزی که همین هفته پیششم در مورد رستوران های ستاره دار، حالا که توی کشورهای دیگه متاسفانه ما که توی ایران نداریم و فضا بسته است، میخوندم این بودش که نکته کلی اینه که آدم ها میرن تکنیک ها رو یاد میگیرن و برمیگردن حالا به کشور خودشون معمولا، حالا یا اینکه تصمیم میگیرن حالا اون جایی که دارن زندگی میکنن دیگه، و یک در واقع دوستی، یه تلفیقی بین این دوتا برقرار میکنن. آنچه که آشپزی خودشونه، حالا بومی خودشونه، و با اون تکنیک ها میرن که ببینن یه جایی کجا اینا به هم دیگه نزدیک میشه و نتیجه جذابیه که هم بتونن توی دنیا اینو پرزنت کنن برای حالا هر ملیتی و هم یه سه یونیکی باشه با توجه به این که جزو اون ذائقه غذایی و آشپزی خودشونه. اینجاست دیگه که حالا هی تنوع پیدا میکنه، وگرنه که ما هی باید همونا رو بیاریم و هی. میدونید چی تو ذهنم بود؟ 2 نفر اومدن تو ذهن من. یکی خالق برند میلک بود تو نیویورک که اومده بود شیر با طعم پاستیل، شیر با طعم کورنفلکس، شیر با طعم‌های عجیب غریب درست کرده بود. 2-3 تا برادر بودن، یادم نمیاد اسپانیا بودن، امریکای جنوبی بودن، که توی منوی رستورانشون برداشته بودن بستنی سیگار گذاشته بودن. اینا خب امضاهای شخصی خودشون بود دیگه، چیزایی بوده که طرف مثلا خودش یه طعمی رو دوست داشته و عجیب غریبه ها. مثلا توی مستندی که دیده بودم در مورد این 3 تا برادر که یکیشون واقعا آدم عجیب غریبی بود و به قول معروف تمام خلاقیت از اون میومد، طرف نشسته بوده بستنی وانیلی رو گذاشته بوده و سیگار برگ میکشیده، خودش هی فوت میکرده تو اون تا بعد مزه کرده بوده، دیده بوده نه مزه عجیبه، یه دستگاهی درست کرده بوده، سیگار برگ روشن رو میذاشته به اون، هی دود سیگار رو موقع چرخیدن مثلا بستنی بهش میداده. انقدر آزمون و خطای مختلف انجام داده بوده تا متوجه شده بوده اوه چه چیز عجیب غریبی میشه و بعد اومده بوده به برادرای دیگه‌اش مثلا پرزنت کرده بوده. یا مثلا اون خانومه که برند میلکو داره، متاسفانه اسمش هم یادم نمیاد، از جوونی این کارو میکرده، میذاشته مثلا کورنفلکس توی شیر حسابی طعم خودش رو پس بده، پاستیل توی شیر طعم خودش رو پس بده، بعد میمده جدا میکرده شیرش رو خودش میخورده. یعنی انگار یه درگیری های شخصی خب با یه سری بستنیه. میتونم اینو بگم که چون بیشتر چیزی هستش که حالا داره اتفاق میفته اینه که خب منظورم اینه اون که خالق به وجود آورنده بستنیه نیست. میدونی چی میگم؟ بستنیه یه چیز پایه‌ایه. حالا شما اومدی بهش یه طعم خاص دادی که خیلی دور از حالا ذهن بوده برای آدمای دیگه، حالا تو هر شرایطی به وجود اومد، یه خلاقیتش بوده. ولی همینو میخوام بگم چیزی به عنوان این که در مورد کیک داریم مثال میزنی، مثل اون آدم من خالق اون کیک نیستم، یعنی اینکه کلن من این رو خلق کرده باشم. اون آدمم خالق بستنی نبوده، ولی خالق بستنی سیگاری، ولی خالق اون طعمه. متوجه میشین چی میگم؟
همین اتفاق میفته. شفای بزرگم که میبینین همینن. نگاه میکنی لیست مواردی که توی محصولشون استفاده شده، همه نامهای آشناست برای کسانی که واردن و میدونن این کارا. ولی یه تاچای ریز خودشون رو هی اضافه کردن. اینا اومدن اینا رو تغییر دادن. مثلا ممکنه حالا توی خمیر تارت یه تغییراتی دادن و این تکسچرش یه ذره متفاوت شده، ولی باز نمیتونه بگه من خالق خمیر تارتم که. حالا خب من چند تا سوال برام اینجا چه ما کارامل نمکی رو داشتیم از قبل یا مثلا شیطنتای خودت بوده؟ کارامل نمکی بوده. اون کره که یه ذره لیمو داره اون بوده یا نه؟ ببینی خب کره های طعمدار همه بودن کارتون بودن، ولی اینکه بخوایم برسیم به این چیزی که حال خودم به شخصه دوستش دارم، آزمون خطاهای خودم بوده. باز میگم من نمیتونم بگم خالقم، چون من اولین نبودم که کره طعمدار به وجود اومد. نه کره طعمدار نبوده، ولی این کره طعمداری که داری به من میدی و ترکیبش کنار مثلا اون تخم مرغه، خب یه تجربه جدیدی رو داره بر من ایجاد میکنه دیگه. آره اون نتیجه آزمون خطای خودمه. یعنی دوست داشتم که این ماجراجویی به این شکل اتفاق بیفته موقع خوردن. میدونین موقع تیست کردنش این به این شکل باشه. حالا نمیدونم فیدبک های از این جنس گرفتی یا نه. من خودم طرفدار نون سالاد روغنیه و عین چیپس میخوام، یعنی بسته رو باز میکنم دونه دونه مثلا اون شکل میخوام و عجیبه برام دیگه، چون تو سالها مثلا نون سالاد داشتی، روغن زیتونه بوده، نمک بوده، ادویه‌های مختلف بوده، ولی این چیزی که الان تو به عنوان یه محصول جلوی من داری میذاری فرق داره. تجربهش برای شخص من متفاوته و لذت بخشتره و عجیبتره. خب اینا همه بر اساس همون یه نیاز فردی بوده. خواستم ببینم خودم چطوری میتونم مال خودم کنم شکل گرفته. بله که دوست داشتم آنچه که از نظر خودم یعنی حالا دوست داشتنیه به آنچه که تو ذهنم شکل گرفته هی نزدیکش کردم و برای خودم دوست داشتنیه، حالا بیام اینو شیر کنم با بقیه در قالب این بیزنس که شکل گرفته. البته این نونها رو بگم محصول زحمات بچهای بیکری، اصلا هیچی دخیل نیست، اسم من پایینش نزن. آره نمیشه که اونا رو در واقع اونا واقعا دم شما دم بچهای بیکری. آره واقعا بچهای بیکری و حالا اسم ببرم نتیجه زحمات آقای مصطفی است. عالی. بریم سمت جنبندی. بله. خب من به بهونه 18 سالگی پراگ خیلی دوست داشتم با هم بشینیم گپ بزنیم تا یه ذره با قصه آشناتر بشم که پراگ چجوری شکل گرفت، چجوری هی پله پله تغییر و تحولات تو شکل گرفت، با خودت آشناتر بشم و با خود صنعت شیرینی‌پزیم یه مواجهه عمیق‌تری داشته باشم. توی این گفتگو 2 ساعت و اندی که با هم تا الان داشتیم من متوجه شدم تو برای این که بخوای توی صنعت شیرینی‌پزی خلاقیت رو بروز بدی نیاز به یک شناخت اساسی و آشنایی جدی با کل اون صنعت داری. یعنی باید بری رسپیایی که تا قبل از خودت وجود داشته، فرهنگ‌های مختلف، مدل طبخ‌های مختلف، مزه دهن آدم‌ها توی گوشه گوشه‌های جاهای مختلف دنیا رو تجربه کنی تا تازه باهاش آشنا بشی و وقتی که آشنا شدی شروع کنی توش تمرین کردن تا مهارتت رو هم پرورش بدی تا تازه برسی به یک جایی که حالا بگی که آها من الان بازی و انقدر میشناسم، انقدرم توی انجام دادنش خوب شدم، مهارت پیدا کردم، ورزیده شدم که حالا بیام یک
اثر خودم رو روش اضافه کنم تا بشه اون خلاقیته. اینجا برگشتیم به داستان شخص خودت که ببینیم ماجرا از کجا شروع شد. متوجه شدم از بچگی به خاطر اینکه توی یک خونه‌ای بودی که مادرت به همراه خالت کیک‌های خونگی درست می‌کردن، آشپزی جدی می‌کردن. یه مثالی مثلا زدی دایی سربازه که اومده بوده انواع خوراکی‌های مختلف رو می‌خواستن موقع برگشتن بهش بدن. تو همچین فضایی که رشد پیدا کردی با هنر آشپزی و شیرینی پزی، یک رابطه جالبی درت شکل گرفته بوده که از همون سن کم شروع کرده بودی آزمون و خطا کردن، علاقه‌مند شدن بهش، برنامه‌های تلویزیونی و دیدن، کتاب و رسپی و دستور پخت اومدن، سری رفتن دنبال کردن، تا جایی که حتی توی اون سن پایین یک کیک گردویی امضادار برای خودت مثلا داشتی که تمام اعضای خانواده و فامیل همه میگفتن فلان چیزی که سپیده داره درست میکنه رو هر وقت میایم برامون داشته باشی. متوجه شدم بعدش با سفر کردن آشناتر شدی با این حوزه و متوجه شدی خیلی جدیتر و بزرگتر از اون چیزی که به عنوان یک هابی میتونه برات باشه. شروع کردی دوره‌های مختلف رو تجربه کردن، آموزش دیدن. چند نفر رو یاد کردی در مورد اینکه کلاساشون رو داشتی، شرکت میکردی و ازشون یاد میگرفتی. توی همون دوره‌های آموزشی شروع کرده بودی آهسته آهسته آزمون و خطا انجام دادن تا ببینی چه کارهایی رو میشه انجام داد، چه خلاقیت و چه تأثیری رو میتونی بذاری. داریم در مورد بازه زمانی اوایل و اواسط دهه 80 صحبت میکنیم که تجربه ما ایرانی ها مثل امروز نبود. گستردگی اطلاعات، ارتباطاتمون مثل امروز نبود. انتخاب هامون خیلی محدودتر بود. اصلا چیزی به عنوان بوتیک شیرینی نداشتیم، چیزی به عنوان چیزکیک های جدی نداشتیم، گزینه های کمتری بود، قنادی ها همه عین هم، مدل رفتار یک رفتار دیگه، مدل شیرینی هایی که تولید می شد از یک جنس دیگه. شروع کردی به عنوان هابی بعد از اینکه توی اون دوره با یک زوجی آشنا شدی که داشتن شیرینی تولید میکردن توی خونهشون و به کافه ها میدادن، تو هم اون کار رو انجام دادن. بهترین کسی که میتونست بیاد کنارت وایسه کمکت کنه کی بود؟ برادری که یک رابطه عمیقم داشتید، یک تجربه زیسته هم داشتید، یک شباهت هایی هم داشتید. با هم شروع کردید بنیان پراگ رو گذاشتن. شیرینی تولید میکردید، میبردید به کافه ها میدادید تا رسیدید به سال 88 تا اللحاظ سرمایه‌ای به جایی رسیدید که با فروختن ماشینت، با قرض کردن، با هزار چیز دیگه‌ای که حالا در موردشون با هم گپ زدیم، کافه پراگ برجای سامان بلاکشاورز رو راه اندازی کردی. اینجا یک نقطه عطفی در داستان شخص خودت و پراگ اتفاق میفته و جنس خلاقیت ها چند بعد دیگه هم بهش اضافه میشه. اگر قبلا در مورد این داشتید کار میکردید که الان برم چیزکیک مارس درست کنم، نمیدونم فلان چیزکیک رو بیارم به کافه ها بدم، الان اومدی داری یک تجربه جدید رو به آدم ها میدی توی سال 88. یک فضایی که آدم ها میتونن توی یک کافه بیان بازی کنن، توی یک کافه بیان تئاتر ببینن، توی یک کافه بیان اجرای موسیقی ببینن، تجربه کنن. شروع کردی سرمایه گذاری کردن روی یک جامعه کوچکی از مخاطبین خودت، مشتریان خودت که همسو با خودتن، هم فکر خودتن، تجربه براشون اهمیت داره.
4 سالی اونجا کارهای عجیب غریب و جذاب اتفاق میفته. یک فاصله میفته و بعد میرسیم به تأسیس اولین فروشگاه هایی از پراگ که حالا داره به عنوان یک بوتیک شیرینی فروشی اون شیرینی های خاص خودش رو ارائه میده. در مورد این ما هم گپ زدیم که خب وقتی که تو میخوای بیای یک سری رسپی هایی که وجود داشته تبدیلش کنی به محصولاتی که ارائه بدی به مخاطب، باید چه چیزهایی رو لحاظ کنی؟ گپ زدیم، من متوجه شدم مواد اولیه برات اهمیت پیدا میکنه. ادامه دار تأمین کردن اون مواد اولیه برات مهم میشه. اینکه بافت و ظاهر و شکل چه چیزی باشه اهمیت داره و مهمتر از همه ذائقه اون کسی که تو داری اون محصول رو جلوش میذاری. اینجا یه فلشبکی بزنم به اون تجربیاتی که توی اون 7-8 سال قبلش داشتی انجام میدادی. آدم ها نمیدونستن فلان کافه، حالا توی مثالمون کافه کاخ نیاوران بود، شیرینیشو داره از کی تأمین میکنه. ولی تو وقتی به عنوان مشتری میرفتی اونجا میشستی و بازخورد آدم ها رو میدیدی که شیرینی که تو پختی رو دارن تجربه میکنن و چشاشون برق میزنه، پر از لذت و هیجان میشن، یک اعتماد به نفسی در شکل میگرفت و از اون طرف اینو وصل میکردی به تجربه درست کردن شیرینی های مختلف برای همسن و سالا، دوستا، خانواده و بازخورد ازشون گرفتن و کمکت کرده بود تا اینکه بتونی ذائقه ایرانی ها رو بفهمی، ذائقه کسانی که با پراگ درگیرن رو متوجه بشی. برای همین یک سری محصولات رو شروع کردی تولید کردن که تا به امروز هم ادامه داشته. در مورد این ما هم صحبت کردیم که توی این فرایند چیزی که به تو خیلی الهام بخش بوده برات و ایده داده، یک، سفر کردن به جای مختلف بوده برای آشناتر شدن با ذائقه اون کشورها، با سبک و سیاق شیرینی پزی و آشپزی اون کشورها و آدمها، با دنیاهای جدیدی که به واسطه سفر داشتی تجربه میکردی. و دو، از اهمیت دوره‌های بین المللی که رفتی شرکت کردی و حتی همین الان هم شرکت میکنی و داری میگی که من همیشه این اشتیاق برای یادگیری رو با خودم خواهم برد صحبت کردی. متوجه شدم چیزی که داره این اشتیاق یادگیری و این دوره ها رو گذروندن به تو اضافه میکنه عمیق‌تر شدن توی صنعت خودته. توی مثالی که مثلا زدی برامون، الان تو دیدگاه علمی نسبت به شیرینی پزی پیدا کردی چون داری دوره ای رو میگذرونی که داره میاد از تأثیر شیمی و فیزیک توی پخت یک کیک صحبت میکنه. مفصل در مورد تجربه کوردون بلو با هم صحبت کردیم، در مورد 3 دیپلم که داشتی، دیپلم‌های طلایی و نقره‌ای که داشتی و تأثیری که روی نگرش تو ایجاد کرد و بعد اووردی وارد پراگ کردی. متوجه شدیم که اون شرایط آموزشی سخت و سنگین و پرفشار، اون مدل آشپزخونه داری و اون مدل صنعتی کار کردن اونا جنس نگاه تو رو به کسب و کار به کل تغییر داد و متوجهت کرد باید زیرساخت‌ها رو تغییر جدی درش ایجاد کنی. نگاهت نگاه صنعتی تری شده، جوری که امروز وقتی که داری میبینی همه چی داره توی ایران که همه چی تازه است براش تخصصی تر میشه، داره بهت اشتیاق اضافه میکنه، داره خوشحالت میکنه. در مورد دوره‌ای که پیش سدریک گروله در مورد دوره‌ای که پیش سدریک گروله گذروندی با هم گپ زدیم و متوجه شدم از یک جایی به بعد تو نگرشت دیگه اینه که بری یک سری نکات خیلی ریز رو
از مدل نگاه اونها به کسب و کارشون، به صنعت، به کاری که دارن انجام میدن برداری مال خودت کنی بیاری اضافه کنی. در مورد این صحبت کردیم. وقتی داریم در مورد طعم جدید، بافت جدید، ظاهر جدید صحبت میکنیم، خلاقیت میتونه خیلی از درهای دیگه‌ای به مسئله باز بشه و تجربهش کنی. برای همین مثال زدی برامون. برای مثال بهمون تعریف کردی، گفتی چه میدونم برای اینکه یک سس میوه‌ای داشته باشی لزومی نداره فقط از میوه تازه استفاده کنی. تو با ترکیب میوه 2 روز مونده با میوه تازه با میوه مثلا چند روز مونده میتونی یک طعم جدیدی رو به بازی اضافه کنی. در مورد طبخ همینطور. همه چی بره سمت شخصی سازی شدن و از جنس خودت شدن. در مورد این صحبت کردیم که یک سری از محصولاتی که پراگ امروز داره از این جنسه که بازیگوشی های تو رو برای خلق طعم‌های جدید امکانش رو برات فراهم کرده. بر اساس اون تجربه، ذائقه و حتی میل شخصی خودت داری میری سمت این که یک سری طعم‌های جدیدی رو روی میز آدم‌ها بذاری، وارد زندگیشون کنی تا با تو همراه باشن. نوید این رو بهمون دادی که چیزی که در آینده پراگ میتونه به ما بده یک چیزی کلانتر از شیرینی ها و حتی قهوه ها و خوراکی های امروزه. داره در مورد یک فرهنگ، در مورد یک تجربه زیسته صحبت میکنه که در آینده بالغتر، جذابتر و در حوزه‌های دیگه قراره بهمون ارائه بده، قراره بهمون پیشنهاد بده. چیزی از قلم افتاد توی این مرور صحبتی که داشتیم که بخوای بهش اشاره کنی؟ نه واقعا فکر نمی‌کنم. 2 تا سوال ما داریم. دوست دارم مستقیما بپرسم ببینم میتونه چیزی اضافه کنه بهمون یا نه. من از همه مهمونام میپرسم کوزی کورنرشون چیه، توی چه حالتی، خلاق‌ترین حالت ممکن خودشون هستن. میدونی کوزی کورنرت کجاست؟ دقیقا شب تیوی روم خونم چون مرکزه. بعد از اینکه هیاهوی خونه تموم میشه همه چی، همه رو فرستادم رفتم اونجا. جاییه که واقعا البته برای خودم این روشایی دارم که بتونم بهتر استفاده کنم از این فضا، این که چطور بتونم ذهنم رو خالی کنم. حالا بسته به حال و هوایی که دارم اون موقع، گاهی اوقات اصلا شاید مثلا نیم ساعت فیلم بی ربط ببینم ولی فقط میخوام استرس ها، فشارها، همه فکرها بره و من تمرکزم بیاد بالا برای این چیزی که حالا میخوام مربوط به کارمه یا اون کاری که میخوام انجام بدم یا قرار خلاقیتی توش اتفاق بیفته. اونجاست برام واقعا. شب چیکار می‌کنی؟ فیلم رو پلی کردی؟ یه نگاه میکنم ولی اونجوری که فکر کنیم موقعی دیگه دارم لذت میبرم نیست. نه فقط میخوام انگار حواسم رو پرت کنم، یه جوری دارم گول میزنم خودم که خب اوکی روز تموم شده با هر داستانی که داشته، چون مسئولیتام زیاده، فشار روم خیلی زیاده. بعد شخصیتاً هم ایدئالیستم، این که هر چیزی رو سخت میگیرم، بر همین فشار مضاعف میاد. چیزی که این سالها یاد گرفتم برام این بوده که خب اوکی من بهترین حالتم اینه و بعد دیدم این فضای برام خیلی جذابه. بعد چیکار میکنی؟ میشینم مثلا ممکنه یه چیز بی ربطی رو نگاه کنم، بعد دیگه خاموش و دیگه آروم میشم، حالم خوبه. اونجا تو بهترین حالته. بعد شروع میکنی مثلا رسیپی مینویسم یا چیزایی که حالا هرچی مثلا یعنی حتی یه لول دیگه است، جاییه که میخوای تصمیم گیری های جدی داشته باشی. برای همین خودت رو اول از فضای زندگی اون روزت تو آخر شب دور میکنی و بعد میای به حالا با این تریکی که یه فیلمی، یه موزیکی، یه چیزی رو پلی کردم منو جدا کرده، متمرکز میشی روی کارت. دقیقا. جالبه. و سوال بعدی،
دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ چه کسی؟ خیلی سخت شد چون آدمای زیادی هستن. آدمای زیاد. بگو آدمای زیادو. مادرم، امیر که یه مثلثی رو تشکیل میدیم، الان تقریبا داریم میشیم مربع شدیم. همسرم هم هست چون واقعا خیلی اونم پارتنر این کرایم شده. همه جوره واقعا پایه است. هیچ کلمه دیگه نمیتونم بگم و دوست داره لذت میبره اصلا از اینکه خوشحال باشم. میگم خیلی وقتا ما وسط خودمون وسط سفریم، من میخوام یهو جداشم برم یه جای دیگه. اصلا مثالی که زدی اصلا برای من عجیب بود. گفتی بچه‌ها رو برای یه بوت کمپی برداشته بودم برده بودم، بعد دیدم فلان دوره است، بچه‌ها رو رها کردم رفتم. یعنی ما با هم رفته بودیم، من همسرم از ایران اومد کار داشت شدیم تو سون تایم، اومد فقط اون یه هفته رو اونجا موند که من برم و برگردم. یعنی واقعا خب خیلی رفیقیم با هم، دوستیم و پا به پای همدیگه میریم جلو و خب این خیلی خیلی بهم واقعا کمک میکنه. یعنی حمایت خانواده رو این شکلی دارم، میخوام تقدیم کنم به این 3 نفر عزیزم. عالی عالی عالی. مرسی. دمت گرم صاحب، واقعا مزه دار. مرسی به کوزی کورنر اومدی. همونطور که میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. ما توی کوزی کورنر دنبال اینیم که بتونیم چهره‌های بین‌المللی رو هم به کوزی کورنر بیاریم و باهاشون در مورد خلاقیت، صنعتشون، تجربه زیستشون گپ بزنیم. برای شما جذاب نیست که یک سرآشپز بین‌المللی که چند تا ستاره داره رو ببینید نگاهش به خلاقیت چیه؟ برای ما که خیلی جذابه. بیایید به ما کمک کنید، دست ما رو بگیرید، با هم وارد این ماجراجویی بشیم. چطور؟ با سابسکرایب کردن کانال یوتیوبمون، با دنبال کردن پلتفرم‌های مختلف به ما قدرت رسانه‌ای میدید تا بتونیم از چهره‌های بین‌المللی هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان، تا با هم مروری داشته باشیم روی کارهایی که دارن انجام میدن، مدل فکریشون، تا رد خلاقیت رو توی زندگی و کارشون دنبال کنیم. اگر شما هم دلتون میخواد این ماجراجویی رو داشته باشید، کانال یوتیوب ما رو حتما سابسکرایب کنید، ما رو به بقیه پیشنهاد بدید، کامیونیتیمون رو بزرگتر کنید. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.